سلام علیکم برادرای من، خوش اومده. بازی شدی چه سر شدگه برادرای من حرکت میکنه، می نویسیم رقم را میگیریم. 300 روبله نقش کرده، پریز بگیریش 1800 روبله. یا حرکت میکنیم برادران. بازی شدی چه سر شدگه شروع نرو حرکت میکنیم. شروع نرو حرکت میکنیم، می نویسیم برادرای من. بازی شدی چه سر شدگه می نویسیم رقم را میگیریم. شروع نرو حرکت میکنیم برادرای من، می نویسیم شروع نرو. 300 روبل نرخ کرده، پریز بگیریش 1800 روبله. حرکت میکنیم شروع نرو می نویسیم رقم را میگیریم برادران. شادی چه سر شده اگر بازی شادی چه حرکت میکنیم شروع نرو. حرکت میکنیم رقم را میگیریم، کارتر را میکشیم شروع نرو. مسکو تشکیل مسکو خوجان تاکسی نره خوش اومده که مسکو خوجان تاکسی. شروع نرو حرکت میکنیم. بازی شادی چه سر شده اگر شروع نرو. بازی شدی چه سر شده. 300 روبله نرخ کرده، پریز بگیریش 1800 روبله. حرکت میکنه شروع نرو می نویسیم رقم را میگیریم برادرای من. شروع نرو حرکت میکنیم می نویسیم برادرای جان. رقم را میگیریم. 300 روبله نرخ کرده، پریز بگیریش 1800 روبله. خوشمنده بازی ترینکای تاجیکی مرحمت برادران می نویسیم. شروع نرو حرکت میکنیم می نویسیم رقم را میگیریم بچه و چه فیران نازارده بود. اگه این سرعت میکنیم رقم را میگیریم، کارتر را میکشیم. 300 روبله نرخ کرده، پریز بگیریش 1800 روبله. حرکت میکنیم برادرای جان می نویسیم رقم را میگیریم. تونی سلام علیکم کسا سازم و علیکم سلام. تونی اشما پرسیم خدا که سوزاکی خوبه که اکم. شروع نرو می نویسیم رقم را میگیریم، کارتر را میکشیم شروع نرو. 300 روبله نرخ کرده، پریز 1800 روبله. شناختی من که شناختم تا. شروع نرو حرکت میکنیم می نویسیم برادرای من. 300 روبل نرخ کرده، پریز بگیریش 1800 روبل. یا حرکت میکنیم برادرای من می نویسیم رقم را میگیریم، کارتر هم میکشیم. خوشمنده بازی ترینکای تاجیکی مرحمت برادران می نویسیم رقم را میگیریم، کارتر هم میکشیم برادرای من. چی؟ بچه اصلا دارم دشمن اکرامو 5700 بود، 5600 بود. هم خداش دکه دینا 18
داتت کردیم اکا جون من ننویسی. خوش آمدی اکای بابام، اکای بابای من. خوش آمدی اکا. شعرهای نر می نویسین، رقم ها رو میگیریم بچه های چه 300 روبله نرخ کرده پریز بگیریش 1800 روبله. سه و پنجه ماشالله. چو کدی اکای ما اکای بابام چند بود؟ 3 و 5 اکای بابای ما. 3 و 5 اکای بابای ما. خوش آمدی اکا. ساز خوبه نکن شکرانه الله گشتم اکا بدای شما. شعرهای نر حرکت میکنیم می نویسین، رقم رو میگیریم بچه های چه رقم 1 2 4 6 7 شما بگیریم. برادرای ما حرکت میکنیم می نویسین، رقم رو میگیریم. 300 روبله نرخ کرده پریز بگیریش 1800 بازی کنیم میشود. چی بانه اکای تونی؟ چی بانه اکام؟ چی بانه مرامد اکا؟ رقمو پاجالستا خولیم می نویسین، رقمو را میگیریم، کرته را میکشیم. اکا متر راه یافتم اکای تونی. ده اکای تونی 1 4 6 7 4 رقم دیگر از طرف میکنیم. 4 رقم دیگر هم می نویسیم برادران. شعرهای نر 4 رقم دیگر هم می نویسیم. شعرهای نر حرکت میکنیم می نویسیم، میگیریم، کرته را میکشیم برادران. 300 روبله نرخ کرته پریز بگیریش 1800 روبله. شعرهای نر حرکت میکنیم می نویسیم بچه ها چه رقم 1 4 6 7 4 رقم دیگه برادران می نویسیم، رقم را میگیریم، کرته را میکشیم. یه حرکت چه میکنیم برادران ما می نویسیم، رقم را میگیریم، کرته را میکشیم. 300 روبل نرخ کرده پریز بگیریش 1800 روبل برادرها حرکت میکنیم می نویسیم. نالچی رقم را میگیریم. حرکت میکنیم برادران. 300 روبل نرخ کرده پریز بگیریش 1800 روبل برادرها می نویسیم، رقم 4 و 6 مونده. شعرهای نر 4 و 6. اکا نومرای واتساپ چخه آبیم اکا نومرای واتساپ چخه آبیم حاضی اکا جان زکریپید میکنم. اکا جان با بدرو چک و چولی هم میکنم اکا. حاضی اکا جان میابیم. یک کف اکا محمد. اکا محمد جان خوش اومدی اکا. یک کف اکا محمد. 4 و 6 برادران. 4 و 6. و علیکم سلام اکا محمد جان خوش اومدی اکا. شعرهای نر 2 رقم دیگه 4 و 6 مونده. اگه میگیرین کرتن نیمه دین نمیکشن. شعرهای نر رقم 4 و 6 هم می نویسیم. شعرهای نر برادر رو 2 رقم دیگه می نویسیم، میگیریم، کرته را میکشیم. شعرهای نر بچه ها چه می نویسیم؟ 4 و 6 برادر ها 300 روبل نرخ کرته پریز بگیریش 1800 روبله
من حسین رقمورا سلام علیکم اوکی باک 4-6 اوکی الگگیس 4-6 اوکی الگگیس نو چیزی هست لایک گیر اوکی نرد بینم اوکی من نرد بینم اوکی جونی من از برادرو همون سوپر واتساپ زکریپیت کنیم و داشت چپچون گردیم شعرهای نرم و رقم پرشیدگه من حسین این از سوپر واتساپ هم زکریپیت کرده کارتا به نام معروف میبره شعرهای نر اکا کنی چی نیمورو لایک اکا کنی نیمورو اکا باکر روست گل نفهمدون گفته برادرو سوپر واتساپ زکریپیت کردگیم پلو را میپرتیم کارتا را میکشم گفته زکریپیت کرد الو های گفتم زکریپیت کرد کی زکریپیت کرده نه سلام علیکم برات و علیکم سلام اکای بخیر خوش اومدی برادرو ستارت میکنه چکور هم میپرتویم دال 600 روبل پرت اکای الگگیس بر نویسکی اینومی کی اومده پولوت حرکت میکنیم برادرو پولو را میپرتویم کارتا را نیمه دیلا میکشیم شعرهای نر حرکت میکنیم مینویسیم حرکت میکنیم پولو را کن ترک سرک میپرتویم کارتا را میکشیم برادرو بازی را به زدشگاه گذرونیم شعرهای نر پولو را میپرتویم شعرهای نر اکای بابا جون اکای محمد جون اکای الگگیس برادرو پولو را میپرتویم شعرهای نر که بابا جون همجا هستی 600 روبل اکای الگگیس 300 روبل نرخ کارتای پریز ویگریش 1800 روبلی باید خدمت ماده 600 روبلی پرتویم اکای بابا جون ختم اکم الو و علیکم سلام خیلی کردم اکجان رو واتساپ دانه سکه با وشه وزی چخچولی هم میکنه پولتا هم پرتم اون روی کارتا تا پرتم نه برادرو بازی را زدشکه نمیکنه اکجانوی ما حرکت میکنه پلو را میپرتیم اکای بابا جون همینجا ده یکم برادرو پس میکنیم رقمتونه سبر واتساپ اینا با زکریپیت کرد با وای کردیم پرتافتیم کدام نمیفهمی اینا سبر واتساپ کارتا به نام معروف جان میبروی برادر که بابا جان اکای الگگیس که بابا جون اکای الگگیس پلوتون از سرسان گیره برادرها بازی را زدشکه نکده بازی را سر کنه
Heart of the Maca. Aká alageges pulu dynamic ki omad agar. Aká alageges. Aká alageges night pulu dynamic ki omad agar برادران کارتر رو دیگه با اپارات آزادیم. 600 آمد اگر که در فکر مقطع دیگه مدهش که پول آمدن کارترم. تقسیم پاپالان شروینر. 1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 یه بار میخونم برادرها گوش کنید. اکای بابا جان رقم 35 600 داری، اکای تونی 25 400 داری، اکای محمد 1 7 نولم، اکای علاگیگیس 46 نولم. رقم 1 میریم برادرها. رقم اکای محمد رقم 1 20 2 11 3 20 4 ترینکه 13 5 21 6 23 7 11 4 با 13 اکای علاگیگیس اوشی جانو چوا. اکای علاگیگیس با 13 اوشی جانو چوا. شیرای نر بازی نوبتی می نسین. شیرای نر هفتار اکای بابی جان. شیرای نر می نسین. هفتار رو می نسین. شیرای نر بازی را زدشکن هم که نمی نسین. شیرای نر که علاگیگیس پفتوری پستی چی اکم نویس اکم. شیرای نر می نسین. 3 و 5 دلشی 6 اکای رهبره بگی. اکای رهبره حوز بسا که پفتار نگیره دلشی میگیریم. اکای علاگیگیس نیست. 1 7 حوز دن نیوریم خاله برادرها. شیرای نر می نسین برادرای ما. شب نیست اکای تونی 2 اکای رهبره چک تا پرتو. اکای رهبره رقم 1 6 1 6 4 1 6 شیرای نر می نسین. 1 4 6 شیرای نر 7 نفرین بازی را نمیخوام. شیرای نر 1 4 6 شیرای نر 3 رقم دیگر هم می نسین. شیرای نر 3 رقم دیگر هم می نسین برادرای جان. 7 4 7 4 گرفته اگر شیری نر 6 اکای تونی دم گیرم. 1 اکای بابا جان میگه 1 رقم 4 اکای علاگیگیس خود دم گیرم. اکای بابا جان پول پرتو. اکای بابا جان 3 5 1 میشه خود. یا 1 6 اکای علاگیگیس دم بگیرم. اکای رهبره پول تا پرتو. اکای رهبره پولو داینامی کی میبیه واتساپ در نویس اکم.
اکه علاگه گاب نیست اکه رقمی اگه اخته 300 روبل دیگه پارتا 26 ای کی اکه تونی اخته اکه علاگه رقمی 4 اخته 4 توقع جا استه ولی اکه بخا جان حوزی اگر اکه رهبره پول نپارتا جا استه اکه پس میکنم اکه بخا پول تا پارتا مقصد برای پارتا اگر خالیشی دست که میگیرم داخل که بخا جان پول تا پارتا خالیشی دست که میگیرم چی؟ گاب نیسته اکه رهبره دیر کدستی 17 رقمی 17 دیر کدستی یه مینوت دیگه اجداد میکنه نباشم پستش میکنه و که بخدا رقم ها میتیم اکه بخا پول تا پارتا کم پول تا پارتا یکی اوز میگیره من رقمی 7 پسته رقمی 7 همه نیستین شیروی نه که بخا 7 چه خیلی شیروی نه رقمی 7 خولی اکه علاگه 7 بگیره من برادرو نیوسه افیراتونا پیش کنه شیروی نه افیراتونا پیش کنه میریم کارتر هم میکشیم رقمی 7 میگیرم یا رقمی دیگه رقمی 7 موندگه برادرو می نویسیم سسکو اکه محمد 7 پدرکه میگیره میریم برادرو کارتر هم میکشیم بازی خنک نشوه اکه محمد پدرکش میگیره میریم خنک نشوه بازی رقمی 7 اکه محمد پدرکه میگیره میریم بازی خنک نشوه برادرو پرک چوریچه ده تقسیمش میکنیم اکه لگگیس 7 اکه محمد اوج پدرکه داده 7 اکه محمد پدرکش داده اکه بابا جان 3 5 1 900 داره اکه تونی 2 6 4 800 داره اکه محمد 7 پدرکه اکه لگگیس 4 کدی یک نیم هزار داره اوکی رقم 1 20 2 12 6 فایده نکرد 3 20 4 21 5 11 6 10 7 3 دمه آشی چوا اکه محمد با پدرکه آشی چوا شیروی نه اکه محمد پدرکش کتی گرفت با ترینکه کتی 3 دمه شیروی نه رای بازی نوبتی می نویسیم بگیرین کارتر هم میکشیم شیروی نه 2 6 اکه تونی 2 6 اکه تونی 3 5 اکه کی بابا جان رقم 1 4 7 تپش که اکه جان 14 نفریم 1 4 7 می نویسیم 14 نفریم 1 4 7 می نویسیم شیروی نه
حرکت میکنه مینویسه 147 میگیریم کارتر هم میکشم. شیروی نر برادر من 147 شیروی نر. یک چورکه محمد. یک چورکه محمد. دلچی برادرها رقمی 7 7 هم نویسین شیروی نه. یا رقمی 7 مونده برادرها. 7 هم میگیرین کارتر هم میکشیم شیروی نه. اکا اول پدرکش ما دادم. اول ما پدرکش دادم. اکا لگگیس 7 هم میگیری اونه اکم. برادرها 7 هم نویسین بازی را زدشکش نمیکنه شیروی نه. بازی را زدشکش نمیکنه شیروی نه. 7 اکا گنرال. اکا گنرال پول پارتو. اکا گنرال جون پول پارتو برادر میرین کارتر هم میکشم. شیروی نه 7 همه نویسین شیروی نه. 7 بخش برادرو اکا کی اکا گنرال جون پول تا پارتو اکا کارتر هم میکشم. که گنرال هم چک شما برادرها کارتر هم میکشیم. بازی پروسا خنگ نشوه. پروسا خنگ نشوه که برادرها خنگ شد وجه مزه بازی را هم میگریزه. دو تقسیم شکنه شیروی نر میریم کارتر هم میکشم. 1 2 3 4 5 6 7 1 3 4 5 6 7 1 3 4 5 6 7. اما خانم اکای بابا 35 300 دوره اکای تونی 2 6 4 200 دوره اکای محمد رقم 1 4 200 دوره اکای گنرال 7 کتی نوله. رقم 1 رقم 1 20 2 20 3 10 4 20 5 10 6 30 7 11 12 رقم 6 با 30 6 با 30 اکای تونی اوشی چاوا 1800 روبل. اکای تونی 1800 روبل اوشی چاوا. پافتور برادرها اما پافتور بوشه کارتر اکشم. اکای تونی جون نویس اکای تونی. دو شش پافتور. اکای محمد جون خود مونده شیری نه. اکای بابا جون مونده پول پارتو. اکای بابا جون.
اکای بابا جان اکای گنرال ما دا پول پارتو 300 اکای گنرال ما اکای بابا جان خودت ما دا پول پارتو دو تقسیمش میکنه برادرها اکای کیرم بابا جانم اومده خودش میرم برادرها کارتر هم میکشن شروع نه 1 2 3 4 5 6 7 1 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 نه خانم اکای بابا 35 2 700 داره اکای تونی 2 6 5 400 داره اکای محمد 1 4 600 داره اکای گنرال 7 کتی نوله تدام میزنه 1800 او شوه رقم 1 میریم اکای محمد 1 20 بوده 2 20 بوده رقم 3 2 توز بوده 4 23 بوده 5 20 بوده 6 20 بوده 7 10 بوده رقم 4 اکای محمد با 23 اوشی جان چاوا پافتورو می نویسیم پافتورو شروع نه پافتورو پافتور پاستو پاس شروع نه حرکت میکنیم پافتورو 20 نویسیم 7 پاس اکای گنرال گاب نیست اکای گنرال رقم 7 هم می نویسیم پافتور اکای بابا جان 2 6 پافتور شروع نه رقم 7 خولیه رقم 7 ریمینی خولیه رقم 7 هفته اکای بابا جان میگه گاب نیست اکای پافتور اکای محمد میگه برادران رقمو پرسید 1 مینوت 3 5 7 اما رقمو پرسید برادران میریم کارتر هم میکشیم 1 مینوت میریم کارتر هم میکشیم کدام میزن 1800 چیزا میشوه میخونم اکای بابا جان رقم 3 5 1800 داره اکای تونی 2 6 4 800 داره اکای محمد جان یکی 4800 داره اکای ما کدام چند سوم اکای اصفهان 300 روبل اکای اصفهان اکای اصفهان جان 300 روبل رفته سه پریز ویگریش 1800 روبل بازی گرنی میره بازی گرنی و جوش میره کیفات همه گریده بازی همه کانال توقع همه کانال رقم 1 اکای محمد 20 2 اکای تونی جان 10 تا 3 اکای بابا جان 20 تا 4 2 توز 5 10 6 21 7 10 آش چاوا با اکای محمد جان آش چاوا با 22 گرفتی اکای ما میریم برادرها پافتور پاس شروع نه حرکت میکنیم تسرک مینویسیم با دادرش خیلی پدرکای 20 داره پاس اکای که گاب نیست شرینر پاس باشی پاس اکای بابا جان چند پافتور شرینر 3 5 7 اکای بابا جان همش گاب نیست همش کی باشه همش 1 4 اکای محمد 3 5 7 اکای بابا جان 2 و 6 میمونه شروع نه
رقم 2 و 6 هم نویسین. سراز برادران میگیریم. کارتا را میکشیم. شروع. شروع 2 و 6 هم نویسین. کارتا را میکشیم برادران جان. شروع 2 و 6 همه نویسین برادرای جان. کارتا را میکشیم. 2 و 6 اکای سوراب جان کانالی نوای خیلی خودت مرا میشناسی 100% بخیالم. پس صد که هر روز بازی بوم میگذره. اکای سوراب جان پول تا پارتا میره. سلام علیکم و علیکم سلام. اکای سوراب جان رقم 2 و 6 یه خط میزنیم که محمد رقمی 1 4. که سوراب جان چه کمه پرته مکه جان کارتا را نیمه دیلنامه کشیم یا برده پرد میزنیم کارتا را. شروع چی گفته؟ که سوراب جان برادران پولش بیایم سراچ نامه کشیمش. که سوراب شو 600 آمد نالش میکنیم برادرای ما. میریم دلچی بولشی حرکت. کدام میزنه 1810 روبل. گذشت ها که سوراب جان گذشت. کدام میزنه 1810 روبل رنگ هر وقت آشی شود صفکه را برداشته. چورا بیافت شروع نرمینیم دلچی میکشیم. بازی را زدشکن نمیکنیم. دو تقسیم پاپالان شروع نرد کدام میزنه آشی جان شوه. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونم. اکای بابا جان 3 5 7 اکای جان خود نحسه داری. اکای محمدی اکای محمد رقم 1 4 3 هزار داره. اکای سوراب جان رقم 2 6 ناله میره برادرها. ای رقم 1 اکای محمد 1 23 2 11 3 10 4 21 5 20 6 20 7 10 رقم 1 بر 23 اکای محمد جان اوش شود. اکای سوراب جان چخه شما اکای سوراب به مهر شدی اکای ما دیگر نمی نسی کانال خودمون اکا خیمه را 100% میشناسی اکا می نسیم برادرها پفتر پس 7 5 اکای من میگه اکای بابا جان خنگ نخورده سوخی اکام من زیغ میشم خودت خنگ بخری 5 اکای بابا جان اکا پرتون در کارتا 4000 پرت افتم در اکای تونی چی خیلی با پرتون دالشی بچه کارتا نگاه که 4800 آبشی پول پرتفتگی شروع نرمه نسیم پفتار 2 6 2 6 اکای سوراب شو 600 آمد اگر پرتفتگی مده کم پرتفتگی مده من چک شرایط میکنم سخرانی چک مده 1 3 4 کی ده گیریم برادران 3 اکای بخا 1 4 شروع نر 1 4 1 4 شروع نر اکای بخا
پول پرتو اکای بخا پفتور یکی چو نره اومد که رحمت گب نیست اکای زنده باشی اما وقت سربلند خونه آباد باشی اکای بخا جان پول من پرتو اکای بخا جان مو پول می پرته برادران مو کارتر هم میکشیم که بخا جان یک گزش بگی اکای بخا اکای بخا یک گزش بگی شرینه که بخا جان هسته جوی خولی اکای ابوبکر عزیزی اکای میوه مدکم میوه مدکم اکای بخا جان رقمی 3 خولی های اکای ابوبکر رقم 3 خولی های شرینه یک جا فرید اکای ندیدم نه اومده پولو چری نه من اگر حاضی همینو دکای ابوبکر پولو در نمو کیمه بیا شری نه آز میبینیم شروع نه بپرج با 1000 روبل 1000 روبل اومدگه راست میگه 1000 روبل اومدگه اکم بپرج بعد 1000 روبل اومدگه خودت میریم دالچی رقم را میگیریم ایلامی بختوار اکای ابوبکر روز اکای بخا چند سن پرتفتگی اکای بخا چند سن پرتفتگی آمدگی اکم بپرج بعد اومدگی اکم میره کارتر هم میکشیم اکای بابا 57 300 دوری اکای ماما 1400 دوری اکای سورو 260 اکای بخا 3700 دوری کدام میزنه برادر او چیجون شوه 1800 1 2 3 4 5 6 7 1 2 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میره من رقم 1 برادران 1 10 2 12 3 20 4 21 5 10 6 21 7 11 برادرها رقم 4 6 4 6 اکای سوراب کتی اکای محمد جان ورشیدگان شیروینه 900 روبلی ورم مناسیم 21 گردشه شیروینه 900 روبلی ور خواهشمن هسته 900 ور 12 نفره 900 ور شیروینه خواهشمن باشه نرسه شیروینه 900 روبلی ور 5 ور اکای بابا جان 600 روبل پرتو که بابا جان 600 روبل پرتو
شروع نر منویسین شروع نر خوشمند یک ده سه هفت 900 روبلی وره نیسته 900 روبلی وره برادرم 900 روبلی وره برادرای عزیز شروع نر خوشمند باشه نویسه تو چه که کیره اومدم بر بازی 300 بود دالشی چقدر چولی هم میکنه شروع نر منویسین شروع نر رقم 1 2 3 7 چی؟ سلام برادرم میشه ها اکه غفروه میشه شش بگی اکه ابوبکر شش اکه خودش دواره چه ششت بگیرم جانم اکه جان اکه غفروه میشه ای بیرون ای درون ای تاگی دوم ای لبو جو میشه اکه بس پرجیوه برادرم می نویسیم وره را گرم میکنیم وره پول شوه 500 ویگریش میشه برادرم من سه بگی سه گرفتیم اکه ابوبکر جان اکه ابوبکر جان سه گرفتیم پول پارتون سه گرفتیم اکه جان پول پارتون چرا این می نویسیم دالشی میره برادر خوشمند نیسته یک دو هفته خوشمند باشه نویسه خوشمند نباشه که ابوبکر اکه چکش بیا برادرک میکشم فقط حرکت میکنه می نویسه رقم را میگیریم چرا نه دالشی چقدر چولی ها میکنه بعد دو بگی اکه بخواه دو بگی اکه بخواه بودا 100 روبل بپر 200 روبل مودا پرتا یک کف میمونه برادرها یه حرکت چه میکنه شادی چه خودش تگه برادرها رقمی دتر اکی بختوار جان رقم 1 7 مونده گه 1 7 برادرها 1 7 اکی بختوار 1 7 مودا 200 روبل اکی بخم پرتایه اکی ابوبکر 100 روبل پرتایه هفته اکی بختوار جان منگه هفته دادم اکی رقم 1 می نویسیم شیروی نه پلو را پرتفتن میگیریم اکا جانوی دیل جان پلو را پرتفتن میگیریم شیروی نه کارتر هم میکشیم 200 روبل اکای بخجان اومد اکای بخجانی ما رقمی چند بود؟ 2 بود اکای بخد 2 نال میشه برادران می نویسیم نسان پرتون پرتو شهری نر پرتو 2200 اومد اکای ابوبکر گرد نیست اکای ابوبکر 2200 اکای چی 900 پرتو اکای غفور بختوار جان پرتو پولو دایدام کیمه بیا نویس با شهران در رقم 1 اگریم بوم باید بعد میشه چه؟ روی کم اکه بخواه خود دوم اکه بخواه ما دیگه بخواه را گفتستم اکه ما دیگه بختوار را گفتستم ما رقم گیریم رقم یافت تیدر اومد 900 روبل باید پارت های مدام رقم 1 همه گیریم ویگریش وزبینی بعد میشه کدام میزنه با آشش شود خوشمن اگر باشه شروع نر می نویسین شروع نر رقم 1 در خوشمن نیسته اکه بختوار غفروف چکش بیا برادرم میکشم کارتره که بختوار جان که تر سر اسمش بگی چک تکم کارتره میکشم شرینه
اکه کیره پولش بیا برادرها کارترم میکشم. مهسد بختور محمد جون. چرا نه؟ پول کیرم آمد اکه او بختور رقم چند بود. چرا نه رکه بختور آز نویسه کو. رقم 3 اکه ابوبکر خودت 3 اکه ابوبکر. اکه ابوبکر خودت رقم 3. اوین گنجدن برادرها کارتر همه کشیم رقم 1 همه پشونیم. رقم 1 همه پشونیم. چی؟ علامه خودم افروف بختور پارتفتان. رقم 1 اکه سوروبشو میگه اکه سوروبشو. رقم 1 اکه شو 100 روبل پارتمونه. اکه با دیگه فامیلی آمد کو. با نام خودت آمده نکن با دیگه فامیلی. توگری اکه بختور غفرو توگری اکه سوروبشو مودا پول پارتو. اکه سوروبشو مودا پول پارتو اکه 900. نه برای یه بار در پرند میزنه. که سوروبشو مودا پول پارتو کارتر جیرینگاس میگه میکشه. اکه سوروبشو مودا پول پارتو اکه ها میره 5400 قدم میزنه ویگریش میشه. که سوروبشو هم پولش اومد برادرها. میره میکشم. میکنیمش پاپالان شیروینه قدم میزنه 5400 اوش شوه. 3 4 5 6 7 برادرها وره کروگلوی پر شدگی. اگر بعد این وره نشوه برادرهای ما آشوه کدام میزنه برادرها میخونمش. اکه بابا جان رقمی 5 وره دروردی 600 دوری. اکه محمد رقمی 4 وره دوی 4200 دوری. اکه سوراب رقمی 6 وره به 1 دروردی نوله. اکه بخا رقم 2 وره دروردی نوله. اکه بکر رقم 3 وره دروردی 1300 دوری. اکه بختور رقمی 7 دروردی 00 کدام میزنه 5400 آشی جان شوه. رقم 1 میریم. رقم 1 20. رقم 2 3 21 4 21 5 11 6 20 7 20 برادرها 2700 وره داریم. رقم 3 و 4 وره شدگی 2700 21 اکای کی هستی؟ اکای ابوبکر کتی اکای محمد 2700 وره. خوشما باشی مرحمت به پیش. یک قدم بزنه پاجالستا برادران میگیریم کارترم میکشیم شروع نه 2700 وره.
شروع نه 5 اکای بابا جان اکای بابا جان 600 داری اکای جان 200 پرتمونه خوشمندو پجال 2700 1 2 6 7 خالی 4 رقم دیگه میگیریم بازیگران ویگلیش بلندی بده شروع پجال برادرو می نویسین شروع 7 اکای بختواری وای اکای جان ختم اکای 2700 پرتمونه اکای بابا جان 200 پرتو اکای بختوار غفور اکای جان خودت موده 2700 پرتو 3000 اکای کی اومد اکای بختوار دیگرش 1 2 6 2700 بره 1 2 6 2700 خودت موده 2700 پرتو اکای کی بختوار دیگری رقم 1 2 6 پجال برادرو 2700 وره شروع تو چکه 3 minut مکسیموم جدال میکنه برادرای ما 3 minut جدال میکنه نباشه کارتا را میکشیم شروع حرکت میکنه فقط مینویسیم شروع حرکت میکنه برادرو شروع 2700 برای 1 2 6 خالی اکای بختوار دیگری مودا پول پرتو 1 2 6 پجال برادرو 13 نفریم مینویسه شروع یه حرکت چه میکنه 2700 خوشمان باشی مینویسه خوشمان نباشی اکای بختوار جان تو چه که اکای بختوار جان اجداد میکنه برادرای ما 2700 برای یک دوستش مینویسیم برادرو اکای بختوار پول پرتو شروع نره اکای بختوار پولش بیایه کلمه میزنه آشو اکای محمد همه پول اکای بختوار بیا میکشه بیر بسیار زرد نمیکنه برادران اکای بختوار همیشه اصلی اکام موضوع در زدشگاه کردشه رقم 7 تا پس میکنم و همیشه کجا میکشم خوشمندش برادرو 2700 وره 1 2 6 7 خوشمند نباشم میکشمش
خوشمند نیست برادران میکشمش. شروع نر میکشمش دمی 3 4 5. نه میکشمش اکای بابا جان. و اکای بختاور اجداد کردیم که وای اکام دو تقسیم پاپالان شیروینر کدام ژیلانی داشته باشه بیا یا نداشته باشه میکشیم. دلشی میریم جداد نمیکنیم یکم کسم شیروینر کدام میزنه حاضی ادین مینوت پاجه برادارو 7000 آشی جان شما برادارو میخوانم اکای بابا جان 5 برات رو 900 دوره اکای محمد 4 برات 400 دوره اکای کی سوراب جان اکای سوراب جان میگم اکای ابوبکر جان رقم 3 برات داوود خودت 0 یکم 20 گیجا 20 اکای ابوبکر برات بسیاری بعد زیادت کردیم رقم 3 22 4 20 5 11 اکای ابوبکر آشی چوا 7000 چی بسیار گرفتم 7000 آشی چوا کم چی؟ آخه اکا 7 نویسته اکم بازی 300 می نویسیم 7000 آداری خود اکم اکای کی 7000 اکای ابوبکر 7000 8300 داری آدم نکن خویه 5 7 5 7 دال چی می نویسیم شروع نه 18 نفره می نویسیم برادران رقم را میگیریم اکای ابوبکر عزیزی خودت 8300 داری آبشه 3 4 بگی اکای از میگذارم اینجا بست مخی اکای سودگی مو چه خیلی میستم 3 4 اکای یعقوب اکای یعقوب جان خوش آمدی اکای ما برادران می نویسین شروع نه حاضر مزنگ میزنم زنگ بزن اکای زنگ بزن که چپچولی هم میکنه شروع نه می نویسین رقم 1 2 6 1 2 6 17 نفرین برادران می نویسین رقم را میگیریم کارتر هم میکشیم شروع نه می نویسیم 1 2 6 1 2 6 کارتر هم میکشیم شروع نه برادران ما می نویسین شروع نه 1 2 6 خالی های شروع نه 1 2 6 بگی اکای بابا جان 6 گرفتم اکای بابام 6 گرفتم اکای بابا جان اکای کی مودا پول پارتو 6 اکای ابراهیم 6 گرفتم اکای ابراهیم یک دو تا کمونده تمام یک دو اکای ابراهیم جان خوش اومده اکای ما 2 400 اکای یعقوب جان نرد بینم اکای یعقوب اکای یعقوب 3 و 4 شروع نه می نویسیم یک دو چه خیلی بود رویم اکای سعدالله جان 300 روبل می پرتایی یا رقم 300 روبله پریز ویگریش 1800 روبله اکا جان رقم 1 2 خوله دو رقم 600 روبل میشه بالا دست بر واتساپ زکریپیت کرده اگر در همین نمره می پرتایی این نمره هم واتساپ داره هم سبیره
карта ба номи Маъруфҷон мебира. Як ди холия ҳозда нибирем я. Як дира менависем шерои на. Да акай Суробшо. Да акай Суробшо. менависем шерои на. акай Суробшо пул парто. акай Суробшо як акай Маҳмад. акай Маҳмад акай Сундора. акай Маҳмад. акай Суробшо пул парто худи дакам. акай Суробшо ду. акай Суробшо ҷон пул парто акам. карта мекашем. шероинар поли кругли пиршидагай. акай Суробшо чек шапарта картара мекашем. акай Суробшо 300 парто. бародаро кадом мезана 1810 рубл ошава. ду тақсим мекунем папалан шерои нар мерем картара мекашем. 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 бародаро мехонам. акай бобоҷон рақами 5760 акай Маҳмад рақами 13900 дорад. акай Суроб рақами 20 акай Ёқубҷон рақами 34800 дорад. рақами 1 10 2 2 туз 3 20 4 22 5 11 6 20 7 20 бародаро рақами 2 ва 4 акай Суробшо акай киҷон акай Суробшо акай Ёқубҷон варашидаган. алё چی؟ نفهمیدم. هم خیلی حساب کردم. چی با چه خیلی حساب کنیم اکن؟ اکن برای بازی داریم. لوبای وارد هم میخوام بگیرم. آخه اکا این وارد 2700 یا بار فکر که پر شوا ما 300 رو بگیرم. اکا یا میدون مرا گوش که ما بازی 300 میگیرم. مایل رقم 1356 نمره کارت آپارتمان 1356 برادران خالی هم نویسیم. اکی بابا جان خود ما در پول میپرتایی 2 و 4 اکی کی اکی سوروبشو اکی یعقوب جان 7 ور اکی گرفتگی من پول میپرتایی شیرای نر 1653 900 روبلی ور خوشمن هسته 200 اکی پرت افته بخشش اکی کی جان
بابا جان 200 پارت فترکم شعرهای نرمه نیستیم خوشمان نباشد درسش میکشیم بازی 300 در دوام ایتون که بازی را گرین زدش که کد یا تقام خوشمان نیستن شعرهای نر ای بازی 300 چپوچول یا میکنیم با 3 4 7 وره در برادرها خوشمان وره یکون کس باشه در ره میگیریمش ده تقسیمش میکنیم برادرها کدام میزنن 2400 روبل آش شود 3 4 7 وره برادرها 3 4 7 وره برادرها کدام میزنن 2400 آش شود میخونیم اکای بابا 5 ادرو 7 اکای بابا 7 ادرو وردی 1200 داری اکای سوراب جان داد وره دبت جلدی اکای یعقوب جان رقم 4 وره دبت 1800 مون اگه اکم کدام میزنه برادرها 2400 آش شود رقم 3 12 نه 11 توس فرد نه 6 رقم 14 رقم 7 10 آش چوکه یعقوب جان با 12 نه با یکم رقم بلند از داده ای بازی 300 چکوچولی هم میکنیم برادران ای بازی 300 چکوچولی هم مینویسیم 15 نفره مینویسیم شیرهای نه شیرهای نه ای بازی 300 مینویسیم بخشی شکم اکای یعقوب جان چند زد اکای 3 اکای بخجان زد اکای یعقوب جان زد اکای بخجان میگم 3 و 4 بگی 4 و 7 4 و 7 اکای کی یعقوب جان 4 و 7 یکم اکای کی نیسگی ایما آخی چند زد ایما آخی نه اکای سروبشه ات نزد اکای بابا کی یعقوب زد پولی مرا بگذارم بچه میگذارم نمیده اکای ابوبکر میگید بچه یکم بار بازی داری یکم رگ میزنم بلد میگی چی میکنم بلد شعرهای نرمه نیستیم برادرهای جون 3 و 4 همه گرفتمش میگیم اکای کی جون اکای بابا جون اکای بابا جون 3 و 4 همه اکای میگه دایما بود دوباره آخی اکای 3 زد میگو میگه 2 زد همون رقم اکای یعقوب زد اکای یعقوب جان زد رقم 10 بود رقم 4 بچه ها خیسته کشیدیم 3 4 7 کشیدیم آزی هم اینو در که سوراب شو اگر خیلی باشه اخته که برجای در میشه آزی هم اینو در این ور را بینم تمام باش توره که وقتم حلش میکنم اکای سوراب جون راست اکای فرخ جان هم اینو به اکای محمد جون شادی ساز خوبی اکای شیگرانه اکای جان شیگرانه پروردگار سازه اکای سوراب جان راست میگه بجای 2 3 کشیدم اخی اینو اکای سوراب جان
اکای سوراب جان بخشش با جای 2 3 کشیدم آیا دنبرو ما در کشم اکا جان بخشش زیاد بگن که با جای 2 3 رفتگه 2 3 12 برو اومدگه اکای سوراب جان اخته بخشش زیاد برادرها رقم 4 اکای کی بود یا خوب بود رقم با جای 2 3 را کشیدم هیچ گپ نداره 2400 بود اکای بابا جان با جای رقم 4 دگان رقم بگیری اکا اکای بابا جان اکای بابا جان هر سکم اکای یعقوب جان 5 بگی گپ نیست اکای یعقوب جان گرفته بود 5 هفت اکای کیشان اکای سوراب جان بخشش وره چند می وره نیست اکای پرستای بازی یک دی 6 خولیه پرستای بازی رقم 300 روبله اکا یک دی 6 خولیه اکای محمد جان دو گیر اکای سوراب جان اکای سوراب جان دو بگی اکای 2300 یک دی 6 گیر اکای محمد جان یک 6 بگیریم اکای ما یک 6 بگیریم اکای محمد جان شیر نه رکا جان پولا گذارم ای بچه یک منوت به کشتیمون اکا از یک منوت به این رفت بخدا اکا یکم بار باز داری با فکرم خیال میکنم یک 6 اکای محمد جان خود ما دا پول پارتو رفت شیر نر پول رفت برات بگی 6 گرفتن اکا 6 گرفتن اکای محمد جان ما دا پول پارتو اکای محمد جان ایمان اکای محمد جان ایمان پول پارتو منا رحمت گپ نیست اکا برای پول پرژوه نکنه یکم زود اکا جان برای پول هیچ وقت پرژوه نکنه برای که همه ما باوری داره پولاشو نه سری وقت میپرتویم اکا کی جان ما دا پول پارت کش اکا شد جان نه اما چند پیش گفتم حاج بعد این بازی میگیریم گپ نیست اکای کی 5 تا اکای بختیار جان گرفتن روی کردم اومد اکا یا برادرها کارتر اپارات گوزش میکنه برادرها پولی هم اومد اکای فرق جان بعد هم میگیریم پرژوه در کار نیست اکای پولی هم اومد اگه برادرها دو تقسیم پپلان 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونم اکای بابو 5 7 600 داری اکای ابو کی اکای یعقوب جان 34200 داری اکای سوراب جان رقم 200 داری اکای محمد جان 160 رقم 1 11 2 21 3 12 4 21 5 20 6 11 7 10 برادرها جمعش میکنه ورش دیگه ورای عادیه یا ورای بگیم که نرمال نی برای یکم موضوع گپ نیست برادرها ورای قدم نیسته رقم 2 4 ورکه دیگه 2 4 من نیستم که یادم نبرویم شرای نر 2 4 ورکه دیگه 900 روبلی ور خوش من 7 گیر اکم میگه اکه بوجا ما دا پارت و 300 دیگه
شعر بنویسیم ورا خوشمندی ورا نیست برادرو 900 روبلی ورا سه گیر محمد جون اکا محمد جون سه گرفتیم اکا اکا محمد جون ما دا پول پرتو اکا رقم 156 میمونه 156 300 اومدگه اکای فخری جو 300 اومدگه شعر دا بنویسیم رقم 156 156 همه گیریم برادران 900 روبلی ورای خوشمندم برسه شروع دا اکای محمد جون پرتو گم نسر بازی 300 بگیریم خوشمند نسر برادرو رقم 156 156 برادروی من 900 روبلی خوشمند نسر خوشمند نباشم بریم برادرو یا چکوچولی هم میکنیم نه شاید بازی 300 چی؟ اکا توغریه اکا محمد جون نه پرتام اکا 100% اکا ما سلامتی تنیگو که اکا جون تمام نه پرتام اکا توغریه همه 100 اکا که برای قوقش باید عصبی نمیشه برادرها میرین کرتر هم میکشین خوشمند نیست به فکرم چون خشی نیست شرونر کدام میزنه 2 3 4 7 برای کدام میزنه 3210 روبل 3210 روبل آش شود مرند تقسیم پاپالان شرونر کدام بس 2 3 4 7 2 3 4 7 3 4 7 اکای یعقوب جان 4 دواره بده اکا جان 1200 داری اکای سوراب شور 2 دواره بده 200 داری اکای بابا 7 دواره بده نولی اکای 7 دروادی نولی اکای ماوات دواره دروادی نولی برادرای رقم دی اکای سوراب شور میره 2 20 3 11 14 7 22 آش چوا اکای بابا جانی ما اکای بابا ما با 22 آش چوا دالچی گازاواد میکنه 3200 اکای بابا جان آش چوا شهران هر گازاواد بس رو بسوی رقم گیری شهران هر منایسه رقم رو همه گیریم دالچی گازوی 34 اکای کی میگه حالی اکای یعقوب جان با فکرم 34 اکای یعقوب جان 6 7 اکای بابا جان رقم 1 2 5 اکای خوب جان 3 و 4 تا گرفتم اکای سوراب شو بنویسم 1 2 6 5 5 اکای غفور اکای بختوار 1 2 3 گیر برا اکای 3 و 4 کتی بازی دارن اکای محمد جان اکای خوب جان 3 و 4 گیریم تا نگیریم تا گفتی تا آخیر بگی اکای 5 گیر برا اکای فاروق 5 گرفتگی مد اکای 1 2 بگیرم اکای محمد جان از به اکای فاروق جان خالی شما میگیرم اکا گیریم آخی اکا جان همه خالی شد میگیرم لباش گب نیست اکا لباش شما میگیرم از همه 1 در اکای محمد جان سلام برات
گام نیست که پروسا گفتم یه بار پرسمه دکم من خیلی неудобно بعد اکی ده اکی کی میمونم اکی فاروق جان دا میمونم اکی فاروق رقم ده یک اکی میگیره برادرو شروع نر یکا وزیر از ادشکن همه کنه مکه کی پول پرتا چه خیراشه خیراشه که خیراش چی 10 minut کو یک بگی که اتابک میگه یک بگی خیراشه که جان خیراش چی 10 minut برادر 1 minut برادرو sos sat vojsi sos برادر جان میپرتم اکه اتابک پرت اکم اکه کی 300 پرت ده اخته سوزن اکه فاروق جان ده رقم ده اخته شرینه که فاروق خو که فاروق ده اخته کم که بختوار 5 اخته چی اکه سوزن گازوی برات گام نیست اکه مستوی اکه جان 300 روبل نرخ کرده پریز ویگریش 1800 روبل حاضی اکه و تابک برادر پول شپارتو میریم بکشمش شروع نه اکه و تابک اجداد میکنم 1 minut دیگه بیایم میکشمش که و تابک پول تپارتو شری نه سلام علیکم آمده و علیکم سلام اکه کریم جان داگی جان میگرده اکه من اومدک اکه من اومدک اکه جان شرم قندم نبوتم اومدک برادرها میریم گازوی دالچی یا میخونو میریم اکه یا خوب جان 3 و 4 600 داری اکه بابا جان 6 7 2 600 داری اکه فاروق 2 نولیم اکه بختوار 5 نولیم اکه اتابک 1 نولیم کلام میزنه 1810 روبل شود ده تقسیم پاپالا شروع یک دگه اتابک وره خوشمندو هسته چی گپ شد که فاروق بازی تمام شد مقصد خودت بوی دادی وره شد رقم 1 3 1 3 برادرو 900 وره خوشمند هسته 14 نفر نمیرسه که بابا جان یکون رقم دروری 900 وره هفته بابا جان دلشی می نیستن شروع نه رقم 2456 2456 900 روبلی وره اکه کریم جان همینجا دستی اکم
منویسیم اکم برا نمیدرو اکه کریم جان سلام علیکم و علیکم اکه جان و علیکم سلام اکم شعرهای در 2 4 5 6 همه نویسه 900 روبلی وره خوشمند نباشه هر سجده میرم خوشمند نباشه هر سجده میرم شعرهای در خوشمند است شعرهای در هر سجده میرم رقم 137 137 کشکم گب نیستم بکشیم شکم نه بار دیگه با دست مشونه شم برادرها چی گفته ده تقسیم شکنه شعرهای نرمه میکشیمش کرده 1 3 7 وراده بودم برادرها کدام میزنه 2400 روبله آشی جان شما برادرهای من شعرهای نر کدام میزنه آشی جان شما همه خانم یابور اکای یعقوب جان سید ورده بود 600 دوری اکای بابا جان 7 ورده آورده 1700 اکای و طبیق یک ورده بود نولیم اکا جان رقم 1 میریم دلشی 1 11 3 21 7 21 یا ورایی سردنی داریم 1200 وره برادر خوشمند است 37 ایکون وره شد خوشمند نباشه هر دشته میرم 37 وره 900 رو 1200 روبلی می نویسه 200 وره برادرم شعرهای نه 1200 وره 5 بگی گرم نیست اکه و طبیق 5 گرفتم اکه و طبیق پول پرتو اکه و طبیق اکه کش اکه گرم نیست اکه تچ پوکی اکه کی اکه و طبیق و دالید کدی سب شدیتا بکشیم شد برادرها می نرسیم 1200 نباشه بخشش زیاد می کشیم شد برادرها رقم 317 ما کدام هایش کنم من نرسیم که چی؟ اکه بابا جان نفهمدم اکه جان گب تا نفهمدم راستی گب اویش کنم اکه بابا جان رقم تا اویش کنم حاضر اکه جان رقم تا اوی کنم یا پوشیده مقصد لیچ کنم شا نویس اکه بابا جان میکشم شا 3 7 میکشم
نه هوش کنم 3 7 3 7 3 7 اکه راست گاو یکم چرا نفهمیدم رقم 3 10 های رقم اکه بابای ما 21 21 های برادرو 10,000 کشه 10,400 اکه بابای ما دا شوه شهرهای نرای بازی 300 لیا می نویسیم چی گفتیم؟ نه کن اخری سر کن کلکولاتر شهرهای نر می نویسیم بازی 300 خب خب شنونه رو شاید نرو برادرم من نویسن اولاد تکنیکی بزه پیش چشه چسبید نه اکجان یکی باکم من بلاک کردم خویشون برای نه اپای لیلا جان بازی 300 اخش اومدی اپای من اپای لیلا جان خوش اومدی نه بازینگروی میکنم اپای لیلا جان بازی 300 اپای 3 و 4 اکای کی 3 و 4 6 و 7 1 2 5 میمونه برادرای من شروع نه رقم 1 2 5 هم میرسین شروع نه الو آخه اکا ما اکا او تابکی اکا جان واره گفتم 5 بگیرم سبشنی تاو دالیت کردی اکا آز اکا میبینم پولو دومده باشم میگیرم آخه پروس اکا جان خود اوجه او دالیت کنیم و گریتر نمیتونه من نه اکا مفسیدین واره نیست اکا پرستوی بازی 300 های شهرهای نه اپا لیلا جان ما دا پول میپرتای رقم 1 کتی 2 و 6 2 و 5 خالی میمونه 2 و 5 خوب خالی میمونه 2 اکای موسیدین ما دا پول میپرتای نه ویفه چه بکنم 5 اکای بابا جان آزی اکا گرم نیست آزی باشه آزی 600 اومد вообще то сколько здесь 600 گذشت ها گذشت اپا شهرهای نرمه نیستن این هم باید ما تلفونته شهرهای نره پلا رو همه پرتای پلی اکای موسیدین اومد پلی اکای موسیدین هم اومد ویفای گره نیکو کردیسه چند اومد موسیدین؟ موسیدین رقم چند بود؟ آزی همه رو برو پشه 5 6 7
5 6 7 32 برادرها پولی هم آمادگی میریم کارتر هم میکشیم شیروی نرم شکر کم اینجا اومده اکای موسیدی نامده پاریس آمده پاریس استانبول یا چکچول یک وقت کتی پاپیس شوی ما یا گوش شوه یا کی اکای اولی جان دیدی موجه هر خیف فولبین ندیدی حالی یک کارتا در طورش نرسیده میگه یک میزنه میخونم برادرها اکای خوب جان 340 اکای بابا جان رقمی 567 3200 داری اکای اپای لیلو رقم 1300 داره اکای موسیدین 600 داره رقم یک میره برادرها کدام میزنه از 800 شود اگر ورانه شود رقم 1 20 رقم 2 20 3 21 4 20 5 12 6 فایده نکن 6 2 توز 7 آش چوا اکای بابا دیدی خیمه میگم که فقط همه ترینکا میزنی خیلی گفتی مرا گفتی 22 بالا ویگری شخص دادگی کو آشی چوا بسته ولی دکا ترینکا زدی اکای بابا فقط ترینکا میزنه گفت 22 بالا زن و ویگری شما تگی او خیلی اکای بابا گفتی شادی چا بگیرم هفته لیلا نرد بینم پای لیلا ترم اومد چری نرم بیا بنویس اکای بابا جان پفتار باشی پفتار اکای یعقوب جان پفتاری اکا 75 اکای بابا اکای محسیدی پفتار اکای کی اکای یعقوب جان اکا جان ما پفتاری پفتار نیستی نویس برادران رقم ها را تا شما بشونه کدام رقمی که بکاره 1 2 هسته رقم 7 5 هسته 3 4 6 بازی نداره می نویسیم 3 4 6 هم می نویسیم برادرای جان 14 نفر برادرای ما می نویسیم همه لکنول یا چت کردیم سه چهار شش نرد بینم بیا که محمد گیجودا میگردی 3 4 6 نام چی نمره سودا سر رایس نمکنه سودا است که اپا سودا حالا اپا جانی واتساپ در قریب یکنی مزار نمره حالا اپا جان سودا است هم میکنم برای خودت اکای محمد جان مودا پول پارتا اکای محمد جان دلش بولچه حرکت بسوی چی؟ تکنیکا شهری را اکای کارتا چند سوه چی بوزیش سیمارا بگیر در ایستوریاش کارتا چند سوه بوزیش 300 روبل اکای ما 300 روبل ویگریش 1800 روبل اکای محمد جان 1800 اومده نرد بینم موژیک دستوینی ده 4 6 بدم نه 3 4 6 3 4 6 بدم دستوینی 3 4 6 300 300 روبل شری نر 300 گفته سم کاکا یا رقم 300 ای پریز ویگریش 1800 ای بازی 300 رفته
برادران میرن که بازی را گره زدشکا کردیم. سلام بگی لکه ای ماشالله پای صفیه خان بیا کجا دا میگردی میخوانو برادران بعد دقت گوش کنه. اکی بابا جان 574400 داری، اکی محمد جان 64900 داری، 63400 داری، اکی اپای لیلا رقم 10 و اکی محسدین دن 300 داری. کدام میزنه برادران خونه نه آش شوه جای خالی است. می اومده که مطرح رای افتم 1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 1 3 4 5 6 7 برادرای رقم یک همه نویسیم 1 12 2 20 4 21 5 10 6 20 7 11 3 و 22 که محمد جانه اکی محمد جان نوشی چاو و 22 گرفتی اکی ما که محمد جان نوشی چاو برادر پفتور پس 3 4 6 پفتور میگن نره بینم تلفنت کو پفتور پس نرد بینم 3 4 6 5 اکی کی اکی بابا جانی من پفتور 50 یا رقم 1 میمونه رقم 1 همه نسیم رقم 1 همه نسیم برادرای دل جان 5 7 6 3 4 1800 رقم 2 9 رقم 1 اپای لیلا جان میدر اومده اپای لیلا جان من شما پول میپرتوید پای لیلا جان اپای موسیدین اپای لیلا در گرفتم اپای لیلا اپای جان دیل جان قندم چه گفتم چه حاضر در جای کارم سفیر جان درد بینم خیلی در اون دینا گرمانی اپای کی صد اومده کن ننوشته بیا نوشته آه نسته بزن من یک بارم میشم نه یابو نه ها تا خودم سه بار نشون تیفون اسمیره نه مثلا خیلی خیلی نمیسگم کن شهرهای نری اپارا دامه شوره پایلا لولی اپارا تنها دیده یا دیده بی خیمه بروریشه تپ تقسیم کده هم میگیریم خیلی از سوال نمیکشه نام فامیلا شما می‌نویسی باز به من تک می‌نویسی مولی یا بودگر 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونم اکی بابا جان 5 7 اکی جان 3 و 800 داری اکی ماما جان 6 3 4800 داری اپای لیلا 1 600 داری اکی موسیقی دنالی رقم 1 20 تا 2 11 تا 3 10 تا 4 20 تا 5
23 6 21 7 21 اگر همین 22 می اومد ویگریش هم میگرفتم. برای چی گفت؟ گفت 22 خودش 22 بالای من. آش شواکه بابا جون 23 کتی. اگر 22 می اومد ایما میشه. 23 که بابا جون. باز به من کمی نیستم تا دیار میتن. پفتور همه پفتور می نیستیم برادرها کدام پفتی نه. نه کم نه با نه 57 ویگریش گرفت 3800 6000 شد. نه 5000 نه پفتور دو پس رقمی دو می نیستیم رقمی دو کارم بله چانسون 300 روبل رقمی دو خالی های رقمی دو خالی های 1 3 4 5 6 7 رقمی دو خالی های کلکولاتور کن کار میکنم کو تلفن سوزن رقمی دو اپای صفیه دا پدرکش میگیریم اپای صفیه دا پدرکه رقمی دو اپای صفیه دا پدرکه رقمی دو منه برادرو اپای صفیه دا اوجه دو دی پدرکشه آزی برادرو یه مینوت میبراریم پلورا میریم کارترم میکشیم اکم ماما چند ما 6 3 4 بوده 6 3 4 لایلو یک بود احمد قبل سپه صفیه بارداشت الو حالا نه آمده کس افشینی گرد سکه خالی شد بگیرم من نکیم تماشا کب زدیل نه برادرم خانم میریم اپای اکی بابا جا 5000 داره اکی محمد 6 3 4 900 داره اپای لیلا 1 300 داره اپای صفیه رقمی 2 پدرکه رقم 1 20 2 10 یگان پدرکه نزده تازی را نمیزنه 3 20 4 21 5 22 6 20 7 11 آش چوا 5 22 اومده که میگیری شا گیریم شا بگیری شا که بابا گفتی 22 دبا اینه 21 میبود میدودم تا شرای نرمه نسیم پفتور پس اکه بابا جون 50 که ماما جون پفتوری هم نسه کم این شادی چه کم ترشوخه اکه خختان میدونه اکه ماما جون پفتور اپای لیلا جون پفتوری رقمی 2 رخ
گرم نیست اکم نریده. رقم ده اکه اوتابک دمه گیریم اکه اوتابک دمه گیریم. اکه اوتابک دمه گیریم کدوم و اگر رنی زبلکیر واتی بزیب کدگه. رقم یک اکه اوتابک دمه گیریم 900ش میمونه. چی شده چه بگیر ها گفته بابا جان نرتون بینم اپای صفیه مومد نرخته نره حراسان گوشه ولی من در جا دو رو گفته بودم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونم اکه بابا جان 5 7 6 200 دوره اکه محمد جان 6 3 4 نولیم اپای لیلو دکتی نولیم اکه اوتابک رقم 1 کتی 900 دوره کدام بزنه آشی جان شوه رقم 1 دمیره 20 ده دمیره 20 سه ده 20 14 20 15 20 16 31 دارد بینم 17 23 اکه محمد جان نه 6 گب 31 و 6 پس گب نیست پس بشه که پنجم رقم 1 ده 1 اکه کی دمه گیریم ها کم اکه بابا جان پفتار اکه محمد جان خودت موندی اکم دیگه فقط کار به اپارات اکه بابا جان کار فقط به اپارات هم اگر چیزی نوادیدی تو وارو نکنی بحثش نمیکنی کن هم گب راستانه شف حقیقت دارم که محمد جان پفتار اکه محمد جان 5 7 شروع نر 1 2 3 4 6 همه نویسیم دور بیام یکی نویسیم سه چهار شش پفتار بده اکه محمد جان سه چهار شش سه چهار شش رقم 1 2 با فکرم اکه کیه اکه اوتابک 1 2 میگه گیر 1 2 میگه برادرو ما دیگه فقط با چیزهای خارجی سر کار داریم میخوام اکه بابا جان رقم 5 7 4 6 صد داره اکه محمد جان 3 4 6 900 داره اکه اوتابک 1 2 300 داره اکه یاری بگ چی؟ گرد نیست شهری نه گرفتم ده تقسیمش کرده میره میکشمش 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 رقم 1 خوندم باشه کم 10 2 20 3 2 توز 4 12 نه 11 10 5 6
21 7 10 رقم 3 با 22 اکای محمد جان من آشی چوا با 22 گرفت چکای من 1800 اکای محمد جان پفتار اکای کی پفتار اکای اوتابک پفتار می بدون اکای من اکای فقط پفتاره اکای اوتابک نویس اکای اوتابک کی بوده من اکای اوتابک نویس اکای پفتاری پستی شروع نر می نویسن شروع نر یک دو اکای بابا جان پفتاری پستی اکای نویس سه چهار شش گرفتیم که اکای دو پفتارش یک پس رقم یک همه نویسن شروع نر رقم یک همه نویسن شروع نر رقم یک خلیه یک بگی اکای بابا جان دمیره شین شیف بابا جان یک میره برادرو میکشمش میخوانم اکای بابا جان 5 اف 1 4 700 داری اکای محمد جان 3 4 6 1800 داری اکای اوتابک رقم دقتی خودت نال مکم یک دو سه چهار پنج شش هفت کدام میزنه برادرها 1810 روبل آشی جان شود رقم یکی اکای با باش میریم 20 یک دو 12 فایده نکرد 6 3 21 4 20 5 11 6 11 7 20 3 با 21 اکای محمد جان بود آش چوکم چرا نه پفتار من است نرد بینم چرا نه پفتار پفتار 5 7 چرا نرمه نیستیم برادرای من که محمد جان نویسه که محمد که محمد جان نویسه برادرها رقم یک دو ورمنی خولیه چرا نر ورمنی خولیه یک دو شرونر یک دو رقم یک دو را می نویسیم برادرای ما کال اکه بختیار 300 روبل دو بگی اکه بابا جان دو بگی رقم یک خولیه
رقم 1 شعر در یه رقم 1 خونه بنویسه. رقم 1 اگیر وکه علیم جون. یک بگیر. یک گرفت وکه. یک گرفت من برادر. شعر نرمه نمه کشمش. بخونم اکه بابا جون 5 7 3 و 800 دوره اکه محمد جان 3 4 6 2 700 دوره اکه و تابق رقم 1 600 دوره رقم اکه و تابق میره 11 2 11 3 22 4 11 5 20 6 3 دمه آن نره 7 11 اکه محمد جان و 3 دمه هاشم من هم مثلا بزنم که علیم جون جوشید های بگونه اکه رقم 1 اخدت بود و 3 دمه هاش چوکه که 3 4 6 پفتار قبل سکه که یوش یولاش اکه که نویس اکه اکه بابا اکه آلیم بچه مطابق میگی کرده من گفتم آلیم جان گفتم مطابق نگفتم آلیم آلیم نگفتم یه بچه 3 4 6 آلیم جان گفتم اکه برام پخته کرد توزکم چه خیلی گفتم بزیبه زور اکه رقم 1 خودت به صد نزنی درا بگی بگیری اکه بازی میکنه اکه علیم جان گیره نکی علیم جان بره میکشمش برادرو اکه علیم جان یا برو گوش که چی گفته استم اکه از اون رقم که اومد اکه بابا جان 5 7 2 900 دوره اکه محمد جان
3 4 6 3 6 300 دوری اکای اولیم جون رقم 1 300 یا اکای اوتابک کتی اولیم جون ده اوتابک نیست جدا برادرها کدام بزنه ویگریشی چانس مکن ویگریش چانس مکن 815 رو 815 رو او ویگریش اخیز اون دوتی نمیدونه 15 رو با اکا پول گذاشت آمد اکای کی رقم یکی اکای اولیم جون 11 بده رقم دی اکای نمیدونم 22 بده اکای کی بده دی اکای بابا جون 3 اکای کی 20 بده 4 اکای کی 11 بده 5 اکای بابا جون 11 6 21 7 20 ayda nanole akay ki akay boboy ma بابا 22 kati oshcha yagam 22 dalsh be ghazi akhir nabud akay chek sharoy kardo gavle sakam yak paftor hama paftore akay bobo jon venaysa akay bobom اومدگه اکای یولداش جون اومد اکم 7 5 ده اکای کی پفتوری اکای محمد جون اکای محمد جون پفتور باشی پفتور نویس اکم کو برادرها همه پفتور بوده میرین کرتر هم میکشیم اکای بابا جان بیا رقم ده گیریم بازی زدشکه نشو اکم اومدگی اکای من سرگیویچ بگی خب من چشم برونه برادرها کرتره 900 اومدگه اکای اولیم جان اکای کی جان نوشی بده های یولداش اکای یولداشه چک خود اومدگه اکای دو تقسیم برادرها پپلا میکنیم یک دو سه چهار کی؟ بعد یک کارتون سیاه کتی بوش رو بیاور گرم نیستن اکای بابا جان اکای بابا ویگریش اگریف اکای بابا ویگریش اگریف برادرها میخوانم بعد دقت گوش کنه و نگه که خیلی خطا خونده اکای بابا جان رقم 5 7 2 3 و 800 داره اکای محمد رقم 3 4 6 2 700 داره اکای اوتابک رقم 1 حاضی پول پرتو رقم 1 0 رقم 1 0 مکم میره کدام میزنه رقم 1 900 داری بگه میشه برای که از 900 پرتفتی رقم 1 نره آشچا 20 2 22 3 10 4 21 5 21 6 نره 31 7 آش چوا 20 رقم 6 با 3 آش چوا 6 با 31 رقم محمد جان آخی اوتابک آخه اکا اولینجا کتی اوتابک در دهنم 6 تا آخه اکا
اکه اولیم جون برادر رو پفتار باشه پفتار 3 4 6 همون خلاص اکه اولیم جون پفتاری اکه اولیم جون یک پفتار اکه کی مودا یولداش پرتفتا بود کی پرتفتا بود اولین 1900 رو بود. نه او کی یولداش پرتفتا بود کو هاوار یولداش یولداشی اکه یولداش اکه یولداش همجا و اکه جو خالی همجا داریم ده خالی اکه رقم ده اکه یولداش خالی بگیریم اکه یولداش دو آیتو بود. یولداشی چه بگم؟ دو آیتو بود. نه سفر خونه یک دو بگیری اکه بابا یک دو گیر گم نیست اکه اولیم جون اکه بابا گفته سن با جون خود دید اوجون اصلا هفتاد کی بگه اکه دیگه؟ اولین جون اولیم جون دا گرفته کن آور مره برادرام میخونم اکه اولیم جون یک دو اکه اولیم جون یک دو 300 داری اکه بابا جون 5 7 3 200 داری اکه ما جون 3 4 6 3 600 داری اکه اولیم جون خودت یک دی نرد بینم صفیه خان نر بینم شما یا که که وقت دورو کنیم سردار حرفه یه رقم یک دو توز نرد بینم دو 20 تای 3 22 تای 4 11 تای 5 21 تای 6 10 تای 7 10 تای نرد بینم اکه کی آلیم جان امیره بر وقت نمیگی کرتای سیاه گیرم با خودت میفهمیدن رقم یک سه برا نرد بینم نشوام آخه اکه یولدو شبی کمی نیستم نشوام ای برادرو اکه بوبو ورا یک سه آزی دنی ورمه ورای 5 ورا اکه کی محمد جان ورا مدرو یکم رقم تاشد نه یا رقم درمه دو ورامدرون با چانسوم پرتام دو ورامدرون با چانسوم پرتام 600 روبل میپرتوی اگر بدروی نه نمیدونم محمد جون دو ورامدرون ای جون با سعودی خان آی بساعد اکه بابا جان اکه آلیم جانم پرتام فکرم دو را وردم خوشمندشه 4 6 7 رقم 4 6 7 کشکه مکشه
میکشم کم. گرد نیست کدام رقم خودشون میگیرم. برادرای شواشر میکنه کارتا در پرد میمونه. میخونم برادرو اکه اولیم یک دو ورد رو وردی نورم اکه بابو رقم 5 رو وردی 2 6 دوره اکه محمد رقمی 6 ورده 6 دوره اکه اولیم یک دو ورد رو وردگی نورم کدام میزنه برادرو حال با ویگریشه چاکو چولی هم میکنه. همین رقم ها ورده بودم برادرم میرم رقم 1 رقم 1 11 2 20 3 20 5 20 برادر رقمی 1 پروندن رقم 11 پروندن افیش پیش کنه رقم 1 پروندن برادر 1,500 وره یکم کس میدره برادران ندره در سش میکشم. نه نپای صفیه من نوستن کشم دندانم در میکنه اگ بکش نه هیچ که نمیدره میکشمش کسی میزنه اوش شود ما طرفدار یکه علیم جان دو تقسیمش میکنم برادران میرم کارترم میکشم 2 3 5 بدم رقم 2 نرد بینم آشی چوا 20 3 10 5 11 ما طرفدار یکه علیم جان ما 20 آشی چواکه علیم جان 3200 رومن پاپالان 3200 اکه علیم آشی چوا خب کن برم گوز میبیم 1 2 اکه علیم جان 1 2 اکه علیم جان اکه علیم جان پاپالانیم 3 4 6 پفتار پفتار رفتیم اگر همه پفتار برادران میریم کارتر هم میکشیم شیروی نر میریم کارتر هم میکشیم شیروی نر میخونم اکه علیم جان رقم 1 2 2 600 دوری اکه بابا جان رقم 5 7,700 دوری اکه محمد جان رقم 3 4 7 2 700 دوری
ده تقسیم پاپالان شیروی نر کدام بزنه آش شوه هم ویگریشی پیشی نه میره برادرها رقم یکی اولین جان رقم 1 10 ده توز 3 10 4 10 5 20 نرد بینم 6 21 7 12 نرد بینم آش روی اولی هم دش 22 برامد آش گفته ایسته ده 22 آش شوه همین دو 22 برامد کو و درش رقم و این آش گفته ایسته شیروی نر می نویسیم پفتار و پفترید کی؟ علیم جان محمد جان پاستور همش پفتار کم بابا جان رسول ننوشته اکه بابا جان پفتاری اکه بابا پفتار اکه بابا برادرها میریم اگنی کرتر هم میکشیم پفتار درتر میدارم یا نیست اکه بابا جان مقصد از این پول تا پرتم بده کمرا فراموش نکنیم نه اکه یولدوش جان تو فراموش نیست اکه تو در یاد مونی همه افیر تپش که رقم خالیشون میگیرم این اکه حالی اکه کی بابا جان ما هفت مدگه اپای لیلا جان هازی پرش دگه اپا جان هازی اپا جان بعد ای خطت میگیرم 1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونم اکه علیم جان رقم 1 2 3 و 800 داره اکه بابا 5 7100 داره اکه محمد 1800 داره رقم 1 12 فایده نکرد اکه علیم 2 20 3 11 4 11 5 20 6 21 7 10 آش شوکه محمد جان با 21 بابا جان دیگه نمیدونه نمیدونه 5000 یک کوکی میره کتیم 5000 اپای لیلا کتکی میزنه برادران 5000 نگاه شیر بچه هسته برادران علیم جان اکای جان هفت آز اپای لیلا جان لمینود اکای کی پفتار باشه بابا جان اکای بابا جان رفتی اکای بابا جان رفتی اکا رفته باشه اپای لیلا ده 7 میگیریم اپای لیلا 7 ده پول پرتو اکای یولدوش ده رقمی 5 میگیرم چی گفتی اکا میش اکای یولدوش دم جایی آنجا
رقم 5 اخته اکا هم بشورش برم اکا اپرات بزنیم اپرات خودش میشورشه چی گفتی؟ همه کار آسان خودمون یا اپرات هم خود چمه شوره هم لبای کارش هم میکنه اکا ولیم جان چی گفتی ها؟ این بیا اکا ولیم جان تکنیکا پیش رفته گه اوژه شوری چه؟ دیدی اکا؟ پیش رفته نره میرم برادرات دو تقسیم پاپالان شروینار کدام بزنه آش شوه 1 2 3 4 5 6 7 برادرها کدام میزنه 1800 آشی جان شوه میخونم اکه علیم جان رقم 1 2 3 و 200 داره اکه محمد جان 2 و 700 داره اپای لیلا 7 کت 300 داره اکه الدوش رقم 5 کتی 700 رقم 1 23 2 11 3 11 4 20 5 20 6 10 7 20 رقم 1 و 23 اکه علیم جان آشی جان چوه یه نرد بینم اکه کی نوشه علیم جان رحمان کی کن خبر گفتیسم شهرهای نرمه نیستیم پفتار اکه یولداش پفتار همه پفتار برادر و کرته سیاه میمونای کرته نوی خودمون هم میگیریم با ایش دلچی عد دوشیه بفکرم همش پفتار اکم همش پافتور 300 5000 میشه 4400 میمونه 700 میمونه 9 میشه 400 میمونه برادرها میریم ایشم باید در اپرات میشونیم نو گرفته گیم چی خیلی خیلی در اپرات تا سوزاندنش کار میفرمونه چی گفتی اکا؟ دیدی؟ اومد موزیکاش نشناخته برا دروازه را بکن اکا علیم جان رقم 1 2 4 400 داره اکا بابا اکا محمد جان 1800 داره اکا اپای لیلا نوله اکا یولداش 400 داره یک دو سه چهار پنج شش هفت دو سه چهار پنج شش هفت دو سه چهار پنج شش هفت دوشی برادرها گپ تا ندارم برای وجو خطان ای رقم یکی اکا علیم جان 11 دوش 22 3 3 10 4 20 5 10 6 11 7 11 2 و 22 اکا علیم جان آش چوه آش چوه و 22 چکم شهرهای نرمه نیستیم پفتار و پفتار پستا پس باید برگرد از زمین بشورم چی خلای
پفتار اکای داشت پفتار اکای اولیم جان پفتارا من هستن شهرهای نه برادرها شوریدم شد در زمینم اپا لیلا جان ما در پول پارت اپا زمانه را پیش رفتن کرد میرم میشوری فوراتین خیلی تقسیم شکنی که بی در پرد میمونه این شروع خودش نه شوری خمه بروری کچه پرتاف 600 خیلی تقسیمش میکنه که وقت کرده میمونی شد 4400 کی باشه برادر از پلاتون ابرو رو میره کارتر هم میکشیم ده تقسیم کردگیم شوریدگیم هم خودم هم اپرم 1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 1 2 4 5 6 7 میخوانم اکای اولیم جون 5 600 داری اکای محمد جان 900 داری اپای لیلا 300 داری اکای یولداش 100 روبل داری رقم 1 22 بله با چی شدیم با 2 11 3 20 4 دو توز نره 5 20 6 20 7 11 ورا داریم 11 ورا داریم برادرها رقم 1 4 اکای بابا جان سلام علیکم لیلا بانو اکای بابا جان میگم اکای محمد جان کتی اکای علیم جان ورا 900 روبلی اپای لیلا بیا اپای لیلا ورا پام اپای نرم ورا 900 روبلی دو ورا هازی اکای علیم جان یکم رقم اکای علیم جان ورا میدرور یکم رقم برادرو ورا 900 روبلی خب اپا لیلا 600 روبل پارتا خوشمنده ور عمل هستیم ور اکه بابا جان بیا 3 5 6 7 ترینکای خودت خالی 5 7 600 گذاشت اکه بابا جان ور بیا اکه 3 5 6 7 خالی کم پنج ورق که بابا جان که بابای ما دمو 1100 روبل داری 200 روبل میمونه خوشمند است پنج ورق خوی نرد بینم 3 6 7 برادرو 3 6 7 شروع نه 17 نفر 900 روبلی ورق 17 نفر 900 روبلی ورق رقم 3 6 7 برادرو یه مینوت 43 سکونج داد میکنم چرا نه 20 نفرم 3 6 7 900 روبلی ورق خوشمند است سر کن حاضر اکه محمد جان سرش میکنم اکه یه مینوت پجالسته اکه رقم 3 اکه یولداش اکه رو برون باز میکنه 7 گیر محمد جان 7 گیر میگه اکه یولداش رقم 3 ورق گیرم قاضی میدرم 3 اگه نه ورق گرفتم
6 7 اکای محمد جان گپ نیست اکای کی بابا جان اکا رو برام بازی کنم اکای بابا جان شب بازی سرپی بعد میروم 7 گیر محمد 7 گرفتگی من اکای محمد جان پریجواد نکن که محمد جان پریجواد نکن گرفتگی من اکا چرا نه رقم 6 میمونه 6 اکای یولداز جان مادر 800 روبل پارتون السلام السلام و علیکم سلام اکای جی چی؟ دارم چی داری اکا؟ پول داری 900 روبل داری 900 سوم ها داری اکا داری اکا لال میشه داری اکای محمد جان 900 داری حاضر رقم تا گرفتیم نال شده اکای برادر رقم 6 خلای تو چک اکای یولداشش دادر کلی شش اکای دیلوار این نره اگه جو کش اکای گم نیست اکای دیلوار پول پارتو شما اکای دیلوار جان بی جواد هم گردید گلمه بوی طرف های ما اکای یولدوش پول تا پارتو که اکای جداد نمیکنه شش اکای آدراما این نره اکای زریپوف اکای عبدالرحمن شش گرفتن اکای دیلوار جان چکید بوی اکای کارتر هم بکشه شهران چک اکای دیلوار بیای برادرها چک اکای یولداش بیای برادرها کارتر هم بکشیم که یولداش تزش بگه که رقم تپاز هنوزی چکشم ولی هم پولش بیا کم اکای دیلوار اومد برادرم میریم اکای یولداش جان دیر کدی اکای یولداش دیر کدی اکم رقم چند بدم یولداش نه نه رقم 3 برادرها 3 را اثر کن رقم 3 آمد اگر برادرها پولی همه آمد میریم پولی همه آمد برادرها میکشمش میریم شروع نه گذشت اکم شروع نه 5400 ویگری شد میریم برادرها
آمد اکه یولدوش جان آمد نال یکم افیر تپش که اکه بخون اکه اولیم رقم یک دوار بود 5600 دوره اکه محمد جان 4 دوار بود 7 درو وردی نولیم اکه اپای لیلو رقم در وار درو وردی نولیم اکه بابو 5 وار درو وردی 200 دوری اکه دیلوار 6 وار درو وردی نولیم اکه یولدوش 3 وار درو وردی نولیم برادرها کدام میزنه 5400 شود اگر وره نشود ناره انو مخلش بود خواند برادرها رقم یک اکه باش 2 توز رقم 2 11 3 22 4 20 5 22 نره 6 10 7 20 برادرها 2700 وره رقم 1 5 1 5 2700 وره نزن بیا وره را بگی برا 1 5 2700 وره شیروی نر مرحمت میکنیم با طولاری وره ای نره مرم تاکه شیروی نر بیا اکه اپای لیلو بیا 2700 وره بیا برادرها بیا وره زنو بیاره وره را گیره بره کدام میزنه آشی جان شما چار وره این نره اکه محمد جان بیا وره ده بیا بچه وره ده 21 نفریم 2700 وره 2 3 6 7 خالیه خوشمالدو می نیسته خوشمالدو شیروی نه وره بوزو 10700 پرتا پای لیلون اکه یولوش جان وره 2700 معلم وره ای وره آه لبای اکه محمد جان لبای 1100 دارم نداری اکه نولی اکه محمد جان نولی با اکه یولوش جان رقم 1 6 22 وره شد راهی میکنم نمیشه اکه محمد جان نمیشه کم رقم 4 درم 2700 دیده 2 3 6 7 فازی مقصد در جا شای اگر خوشمن باشه 2 3 6 7 خالیه رقم هم میگیری ویگریش اگر برادرها اگر پر شوه 16200 ویگریش میشه 16000 روبل 16200 روبل ویگریش میشه برادرها دلچی تا بگو نه اکه محمد جان نمیشه اکه من نمیشه اکه میشد با جان رو دید اکه این شادیچه اکه خودش حال کارگر اکه دوسته بدرو وارده اکه اولیم جا 2 متروی نرد بینه اکه اولیم جا 2 متروی نره ریسکی وزبین ملدیت بواکنده ملدیت 2 3 نرد بینم شرینر یه رقم 6 7 ای برادرها 16200 اگر مقصد پر شوه 16200 میشه خیلی پروستاتک
یا ایلالازی یا اولالازی. 6-7 بنویسی برای اول. برادرو ریسک نه یکی ریسک رو میگذاره که اولیم جو شری نره یا ایلالازی یا اولالازی. شروع نه 19 نفرین 2767 2 minut پروسه ای ریسک ترسیدن نکنه. که اولیم جو گپ توغلی برادرها 6-7 هم بگیریم برادرها ویگریش سوزی بعد میشه با فکرم جارگی روی کردم. اکای محمد جان بی چانسم روی کرده اکم نمیشه توغلی نمیگیره توغلی میگیری با جان و دیل اکم اپای لیلا با چورا گرفته اگه تیم بولی چی؟ قرض داده عموما نمیشه که محمد جان قرض نمیتیم اکم برادرها خوشمند 6-7 نباشه کارتر هم میکشیم 2700 وره. شش هفت گیر محمد جان میگه که محمد جان قرض داده نمیشه بکش برای 6 هفت گیر محمد جان اکای علیم جان چند سو میشد اکای علیم جان عصبی در کار نیست اکم این درو مدی شیرین آدم 1100 روبل پرتافتی اکا 1100 روبل کی باشه آزیم میزنیم اکم 4300 پرتو 4300 اکای محمد جان 4300 اکای علیم جان تازه راهی میکنم نرد بینم اکای علیم جان زدی کنی خیلی 2000 شمگی شدی چه چوتا لگی یا اکای اپای لیلا خیلی اخده 10,000 نگیریم دختایی نیکیم اکای بابا جان میدونه 20 بیایه 16,000 هم میگیریم همین با 20 زدی 5,000 دیگر چی؟ اکای علیم جان هیچ که نفهمم اکای بابا جان همین 21 اومد ویگریش خده بدان که ویگریش ایمه تو گفت اگه ای 23 بالا مره ای 22 بالا حسابش کن شرین الپلی اکای شوخی تان میکنیم برادرو همه تا شوخی میکنیم پرو سرد اینترس پریکال میکنیم میخندیم همه قواتی دیله اکا کش اکا بوبکر جان سرسانه نمیشم اکا مرم تون اکا نرم قندم شکرم حاضر پولی میرفت تاستر حاضر پولی اکا اومده است برادرو کرتر جزیراش هم میبرورم چی؟ راست بگه چوتاله ده شدی چه میتیم برادرای قندم همه تا دوست میدارم برادرای تاجیکم بیهوده رفت پا گذرانیم چی؟ بیهوده رفت چی ناره کنم نره اکای رحمان دار خیلی نگمه میکنه خیلی نغمه میکنه ما کم من نغمه نمیکنم که اکای جانی دیل جان که قندم
یا که بازی هم یه اکا کی 200 روبل 200 روبل یا 200 روبلا برادر حاضی 6 7 مقصد بگیم که او خیلی چیز نیسته ولی اکای کی را محمد جان اکای محمد جان اصلا خفه به خفگی 2 مینوت دیگه اجدت میکنم اکای کارتر هم بکشم اکای محمد جان 2 مینوت دیگه اجدت میکنم کارتر هم بکشم آمد 2 مینوت نه آمد 6 7 همه پشانو میکشم همه چند آدمی نموقع بازی دارم آمد نه ولی اکای محمد جان نه آمده اکم باید بیاست بین خودشو جوانش میکنه نه آمده اکم از سر سمگیر اکا نورو را خطا نزده باشه نه آمد اگه اکه محمد نه اکه 20 نفرین 20 نفرین اکه اولیم جون همی اکه محمد جان بانک رفته برای همی بازی خدمت جدتش کنیم یا نه اکه تو سخن من سخن میکنم تو کو سخن تا بگو اکه پروس های قدر رفته زحمت کشیده پروس های سخن که اکه این قدر زحمت کشیده بستیم یا برین جدت کنیم بستیم بشه برای سر گرفتی به برادرها همه میگه جدت کنیم اپای لیلا را میگه جدت کنیم اون مدرک خوبم اکا جان برای بازی خدمون کیم بیجا رفته یه اپارت چوریدنش بگیره اکم یه اپارت و یکان ترینکای توجیکی اپارت هنم رو وردن این فقط همی کانالی ما این خیمه جیقی کناب کشکا که اولیم جو این را بیچ خیمه بیچ دیدی اکم نه پرا بیزن اکای کی نامش چی بود اکای محمد جان گره نیدید کردی اکای بازی را زدش کن همه کنه در بازی من چند بازی 300 گذرونده بودم برادرها کدام میزنه راست میگه اکم اکای محمد جان نه پرتایی را میشه اکای محمد
نه پرتایی را میشکم برای که گرین 28 کردم 10 مین وجودت کردم 10 مین وره 10 وره 20,000 هم هم خشدن نکردگی بدم چرا نه؟ باز یا ویگریشمه برورم دلچو میره ویگریشمه برورم میره استومان و برادرها 12,000 ویگریشه 12,000 کدام میزنه او شیشوه رقمی 6 7 همه پشونه برادرها میکشم شکر محمد جان رفته 1 2 3 4 5 2 3 4 5 1 2 3 4 5 برادرها کدام میزنه 12,000 او شیشوه رقمی را که موندم دیگه گرفتش نمیشه چند سامان اپارتایی بگی که بگی نمیگیرم 12,000 او شوه کدام میزنه یک دمیریم 1 20 رقمی 2 نخوندم برادرها بخشش 2 31 3 21 4 11 5 22 اکای اولیم جان چانسم چو تالمتی ما بگو با همه برارو میگم اکای اولیم جان ور رزا نمیگی اکای اولیم جان آشه چاو بسی یک اکای 12,000 یک دو اکای کی 10,000 رو میکنه اکای اولیم جان چانسم چو تالمتی نرد بینم واه کنه سالی ما دا چیرتم دا بانک من بستانز ما میدرم نه حال بمخنم یک ده پای لیلو 3 4 6 کی پاسم بگیر شد چای تهدیدی نرد بینم نورای کارتا ترایی که 10 تا پارتون یکنیم تا دوری 5 هفته اکای کی میگیری اکای اولیم جو 5 هفته چخلی اپای لیلو جو ما دا پول پارتو اینجا براکم اپای لیلو جو ما دا پول پارتو یا گرفتی حال بمام شد اکای اولیم جو 5 هفته 3 4 5 محمد 3 4 5 6 هفته اکای یک دل پارتو رو اکای اولیم جو قدر ورای کلان شد بعدی ورای کلان پافتو نداره اکای اکای اولیم جو 6 هفته همه گیرمد روزی رو نداشت روزی رو نباشه اکای گروزید میکنه نظر برای که بگیرش کلان نگیرده نه بینود بی راست میگه راست میگه آزی هم بینود بی اپای لیلو 1 2 اپای ای اکای اولیم جو میدریم برای که ور رزد هم ور نگیرید هم میتونه که با دامی بازی ایسر پفتار گرفته میتونه آدم توقع ور زدگی توقع آدمی ور زدگی توری راست میگه راست میگه یک ده ای اول وره گرفت اومد بعدی وره با پفتارش هم میگیره نمیشه بعدی وره پفتار اکا ویرون نکنته در ویرون چی؟ ویرون نکنته در کدام نفر زن نفهم اکا محمد جان خود با فکرم رنگی من یاد روزا شتگی ول ده همین ترینگه اکا جان بعدی وره کدام آدم فکری شگیرتگی یک بازی میکنه اکا رقماش در دری وره بازی کرد بعدی وره رم بازی میکنه تا که نکیم همین آدمی که وره را زدگی هست
بچه ما پره روز همین خونونا برووردیم ما ماشین بایدونگی اکا ماشین گیجا خونه گیجا بچه ماشین چیه 15 تا آدمه خریشه انده میشه بازی در درونی همار در لیستی همار میشه بازی در لیستی همار که اوه گپ ندارم که بختیار در گپت شش هفت بگی بعدی پس گپ نیست شش هفت بگیریم تا بعدی پس اکای کی؟ اکای محمد جان ماشین 60,000 دلار وای اکای محمد جان بخشش اکا حتی خود سر کار گرفتن یک ده تخونه میشد 60,000 در ده تخونه اکا ما در این اکا ما بسیار خیساره گوش کردن بیا اکا علیم جان یک ده 10,100 ای 200 ای 679 بیا برادر امید چاقچولی را بس کنه آخه او را گرفته حق شدال شو بازی کنه که او داشت نره دیدی هم آخه اکا چخه او داور را بازی کرد اگه ویگلیش هم بگیره با بیا بعد دیواره رقم دیگه میگیره رقم میکنه بازی را سهم میده او روز کون علیش میکنم با دکه همه در دست خدمه پروس اکه ما واجو خامونگو نمیکنه شروع نه واجو خوا فقط دلی بوجو واجو خطونگو نکنه شروع نه دیره فقط آدم های دستانی میفهمه شروع نه کدام میزنه ویگریش پیش نه آشی چوه کدام میزنه ما از میخونم اکه علیم جان ویگریش خیچه میبینه کیف میکنه اکه علیم جان یک ده 11,100 روبل داره برای که 500 تا مینوس کردم چطالا اکپای لیلو رقم 670 اکه محمد جان 345 100 روبل داره رقم 1 10 راست رقم 2 11 3 2 تاتوز 4 12 5 10 6 11 7 20 رقم 3 با 2 تاتوز آش 4 اکای کی محمد جان آش 4 اکای محمد جان برادرها چاقوچولی همون چاقوچولی پیشینه می نویسیم یک ده پفتوره شروع نرمینه 3 4 5 پفتوره دلشی برادرها استرادت میکنیم اینه استرادت نمیکنیم برادرها دیست ور میکنیم استرادت میکنیم حرکت میکنیم دلشی شا می نویسیم رقم 1 2 6 7 برادرها خالی های می نویسیم شروع نر 6 7 می نویسیم میگیره کارتر همه کشیم برادرهای دل جون و قندم 6 7 می نویسیم شروع نر چه کاروچی شما براری کن من میرم ترینکه اهلیار شما براری کن گل نیست ترینکه اهلیار میری ترینکه بحریار میری اکا سوی من پرد تویم با گل نیست اکا علیم جون واتساپ در نویس پولی تو گذشتگی اکا چه خوش اومدی دیل صاف گرفتن در کن نه اکا علیم جون کلی نیسر رو موزیوتی ها 6 7 می نیسه ولی شو که دیگه در این کانال جانا می و ایزورات میکنه که در رقم بگی
رقم 6 7 برادرها 6 7 6 7 هم بنویسین. میگم ما کانال اهلیار میریم. ما کانال اهلیار میریم. چی؟ لیلا کانال دیگری من میرم. گپای زیادی در کار نیست اینجا میرم اونجا میرم. راست میگه اکه علیم جان. گپ درسته 6 7 همه نویسیم. درست اخر نمیته چی تاری بازی این. اکه دل شده همه بازی زو. ترینکه توجیکه نرخ کرده کلوچ شگیر. گپ نیسته اکه کی کلوچ لیلا کو کلوچ اکه تاچ پوکر همجا خودت بگی من نمیتونم کلوچه گرفتم ولی ببینم چی؟ خود چه کبنه دروی که خیامت کرده ترین کرد نه اکه علیم جان همه توری اکه ایره کبنه دروی که مگه ای بالا نویسه سن اگه کبنه دروی که نخواه میبریم شما نه های تچ که خیلی چکبنه روی کدن نشده سن برادرها 6 7 همه نویسن گپ که هم میکنه تشدی لشن نرنجان تشدی لشن نرنجان نره دلت صدقه که محمد جان پس که رقم 6 7 اکوی من بنویسین در پیشونه باشد در همه جا میزنه آقای اکی هم از گپه برادرو هم چخچخو رفته سن 6 7 مونده شرای نرم بنویسین 6 7 هم بگیرین کرتر هم بکشین شرای نر 6 7 هم بنویسین بگیرین چی سلام و علیکم سلام شرای نر بنویسین 6 7 همه گیره کرتر همه کشه برادرها گرنی بازی را زدش که کده گرنی آدم اوجه یا فکرم رفت ما را هم سامون کدی چند شره نرد بینم یا رقم چند سن یا رقم 300 روبل 6 7 گیریم محمد جون نرد بینم و چخه با واجو خرده یا گون کنم شروع نرکه محمد جون 3 4 5 6 7 نرد بینه تمام نرد بینیم این مردم فقط گپ زده بتونم گپ نسته که فقط یا گزاوت نمیدونه تمام برادرها فکرشون هم بکنیم 11100 11000 500 برادرها میریم کرتر هم بکشیم چی اکه شما سلام علیکم و علیکم سلام اکه من 7 6 7 بگی اکه بابا جان گرفتیم اکه کیده اینا همه پیدا شد اکه بابا جان خود 200 روبل داری 200 روبل داری اکه حاضی اکه در اکه محمد جان گرفتگی میرم و دلچی میکشم در دلچی برادرها گزون فقط همین دلچی من خانم میرم اکه محمد جانیم اکه علیم جان ما یک دیده و 500 دوره اکه محمد جان 3 4 5 6 7 500 روبل داری یک اکه علیم جان نرد بینم 20 2 20 3 دوما رقم 3 11 رای کردم 4
20 گپ نیست اکایم کی 5 2 تا توز 6 20 و در آخر با فکر شمونه 21 ای آش چوا رقمی 5 اکای محمد جان برادرها همه کس همی رقمو پفتاریم 6 7 پروس اتاق اکای کی میگیرن نره بینیم اکام برادرها خند می نویسیم ایمه چند سمون 10,500 اکای اولیم جان 10,500 اکای اولیم جان 10,500 شیری نره خدا دوزی مو اکای کی را بینیم 3,000 پارت تفته اکای کی 3,200 میمونه برادرها پفتارا می نویسیم اکای محمد جان 3 4 5 پفتاره شیرای نر می نویسیم برادران چی سلام علیکم و علیکم سلام اکای اکای محمد علی 300 روبل اکای علیم جان میگه یک پفتار 2 پست گرفتم اکام علیم جان بازی دور برادرو اکای محمد جان اکای کی بابا جان اکای بابا جان اکای محمد جان یک گزوی میکنه می نویسیم برادران حالچی با حرکت اکای محمد جان پفتاری اکام 3 6 7 اکای کی کدام رقم خولی رقم 3 رقم 2 3 4 5 چی؟ بطل در روید کدام بطل دا اومده باشم میبیه با اکا جان میپرتیمد مدال چی بولشی 2 3 4 5 امرم تاکم 2 3 4 5 اکا محمد مرم تا یک اکا بابای ما 6 7 برادرها پلوتون همه برورم میرم با دالشی گیر محمد جان گرفتم دکم گرفتم از میرم برادرها پلوتون همه برورم میریم کرتر هم میکشیم گیر محمد جان برادرها میریم کرتر هم میکشیم دال شیده یا با برادرها اپارات کتی ولی اکای بابا جان اپارات دیدی ندیدی این خیلی خمه منشکه که نوکر اکای دیدی این خیلی پیش رفته مدامه پیش رفته اکای علیم جان یک کتی 200 داره اکای محمد جان 2 3 4 5 1100 داره اکای بابا اکایم 6 7 2 600 داره واتساپ در نویس اکای کرول واتساپ در نویس دسته در میپرتم دسته را میپرتم دکم دو تقسیمش میکنه شیرای نر میره کرتر را میکشیم 1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 رقم یکی اکای علیم جان 21 2 31 3 20 4 20 5 20 6 21 7 11 دو با 31 اکای محمد جان و شچوه
برادرها پفتارا پفتار پستا پس. یک پفتار اکای محمد جان. یک پفتار اکای محمد جان. پفتار اکای کی جان پفتار اکای. همه پفتار برادرها از پلاتون همه پفتار. ای. پلاتون همه برانم برادرها میره کرتر هم بکشه. برادرها همه پفتار هم میریم. اکای علیم جان رقم یک اکای 9900 داره. اکای محمد جان 1700 داره. اکای بابا جان خود 2000 داره. کدام میزنه برادرها آشش جانشان. برادرها حال شب بازی دیوانه بازی زوری بعد شوا میگذره برادرها. همین کانال دا پادپیسات سکنه برادرها. شوا بازی زوری بعد میگذره برادرهای من. آدمای ورزن بازینگرها همه شودن. اکای علیم جان پادپیسات سکنه یاد نبرای برادرها. میره میکشه رقم اکای علیم جان. برای بازی خودت پیش گفته بازی کرد دوستان. گپ نیست اکای محمد جان. 1 21 2 20 پیشم یکم 3 20 4 12 5 20 6 یا دایش سه توزه یا دایش 11 بده 22 آش چوکه بابا. اکای محمد جان یا رقم پدرکه خود ده. اکای محمد جان یا رقم پدرکه خود ده. یا رقم پدرکه برای دستگیری. ای همه آواده شون خیلی طبیق بیا. رحمت گرم نیست اکای محمد جان. برادرها پفتاریم بکرکم. همه پفتار. باز اکای هم مینود اکای کی میریم برادرها. من خانم اکای علیم جان رقمی 9600 داره. اکای محمد رقمی 2 3 4 5 اکای 2400 داره. اکای کی بابا جان 3200 داره. اکای از رایت میکنم هم ده دسته روی که اکای نیاز بطل ده نویسه اگر دسته روی که نه پول بپرتو یا اینجا بینیم شو نه پول مقصد نورو را روش کنه. نه بیوات سپاره برادرها کدام میزنه 1806 یا رقم اکای محمد جان خود ده پدرکه. رقم 1 رقم 1 اکای علیم جان 20 2 اکای محمد 21 3
23 4 20 5 10 6 21 7 11 اکای محمد جان آشا حالا همین فیل شما باشم درست خواب نمیلیتون نه کجا افای سفر جان نکو و 23 اکای محمد جان آشا شروع نر پفتورو می نویسه شروع نر یک پفتور اکای علیم جان که علیم جان پفتور با کیای برادرها پفتورو می نویسه شروع نر پفتیشه پرتون شد پفتیشه خودم نمره دیشان بسیاری دیتیایی همه پفتار بوده برادرها میریم از پلاتون هم میبرارم میکشم کرده را میبرا که از برادرها هم پلاتون هم برارم میریم برادرها یک بار از خیلی کرته را کشم با میخونم چرا نر کرته را کشم با میخونم پول و پرکفته پول منم ها سه تا دو تا نه پرتش رفتم آز اکایی که میبینه برادر دو تقسیم پاپلنگ شیروی نر کدام بزنه آشی جان شما 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 میخوانم برادرها گوش کنه اکای علیم جان رقم 1 9 300 داره اکای بابا 6 7 2 600 داره اکای محمد 2 3 4 5 3000 داره برادرها میریم ای رقم یکی اکای علیم جان 1 20 تا 2 10 تا 3 30 تا 4 12 تا 5 21 تا 6 22 تا 7 20 تا رقم 3 بسی از اکای کرال جان بینم 3 بسی اکای محمد جان از اکای کرال میبینم اکا یک پس از میبینم یک رقم یک کتی میدرار اومده اکا چک ترایی که پفتار رو منرسه شیرای نه چند سم پرتفتگی اکای محمد ای اکای کرو اکای داوش شما نکن من چند سم دارم حاجی حاجی اکم میبینم اکم 500 سم پرتفتگی حاجی میبینم اکم 3800 میمون اکم 4800 حاجی بگیری چه گرفتی آبشیش 4800 اکای محمد جان پفتار اکم رقم یک اکای اومدگه 500 چند میشه دابوشن ها شیف ها
باید نماز خوندیستم شهرونر اکای محمد جان پفتور اکای محمد جان اکای کرول رقم یک گیرم این برادرای ما را همه شخوش برد چی؟ نه پس صفیه گفته سرتاکم آمدگی اکم رقم یک کمه دروری اکم محمد جان بازی میکنی اکم رقمات پفتوره اکای سامون 2 3 4 5 اکای محمد جان یه رقم تپس که اکای کی را بود رویا اکای محمد جان یه رقم تپس که اکای کرول جان هم بود رویا یا کرم پول پارتفتگی اکای محمد جان یه رقم تپس که اکای جان من اکای محمد من یه رقم 4 رقم کتی ممکنه است وقتی مقصد یکان جیلانی آدم دن اکای کرول رقم چند میگیری؟ اکای کرول جان نویس پنجته اکای کرول رقم 1 5 میگیری اکای کرول 1 5 اکای کرول 2 3 4 اکای محمد برادرها کرته را با اکای کرول رقم 1 کم میگیری اکا 1 5 میگیری مقصد بگیری کرته را کشم اکا اکای کرول رقم 1 5 میگیری رقم 1 خولی برادران رقم 1 خوشمن هسته یا رقم 1 خولی برادران اکای محمد جان بگیره من رقم 1 گپای صفیه دا پدرکه رقم 1 گپای صفیه دا پدرکه رقم 1 گپای صفیه دا پدرکه برادران میخونم اکای بابا 6 7 هزار دوره اکای محمد 2 3 4 3900 دوره اکای کرار رقم 5 10700 دوره اپای صفیه رقم 1 پدرکه داخده سلامت باشه اپای صفیه ده تقسیمش میکنه شیرونر کدام میزنه آشی جان شما
یک دو سه چهار پنج شش هفت سه چهار پنج شش هفت یک سه چهار پنج شش هفت کدام بزنه 1806 شوه اکای کرول یا 5 خالی گرفتگی من بسیار ننویس کامنت اپر نکه کم 1 32 2 20 3 10 4 22 5 21 6 10 7 21 اپای صفیه با 32 اپای صفیه با 32 اوشو چوا پدرکه ای پدرکه اینام شرکت تاچ پوکه شعرهای نرمه نویسیم پفتار اکای محمد جان اکای کی اکای بابا جان همی اکای دکمه نویس اکای کارولا بگو افیر تا پیش که یا اکای ما 2 3 4 پفتار برادرم 6 7 پفتار می نویسیم اپای صفیه پفتار یا پول تا پفتار واتساپ در نویس اپای صفیه واتساپ تا نویس پول تا می پرتم 1 5 خولی های یک اکای محمد جان میگم چش کسته بلو زده یا تا دیگه اکم رقم 5 کرول بابا جان رقم 5 اکای کرول گرین بازی را زدش که کدی اکای کرول پفتوری 5 اکای بابا جان میگه 5 اکای بابا جان 2 نفر زده استن تلاپوس 1100 داره 700 داره 2700 ها چه من گم نه تکن نگم چه نره بینه مالی خود دام پدرکه دادم چند من همی اکای ولی عدی دستیری اکایشم با پدرکه میتم اکای بابا جون به همی رقم 5 اکای کرول دا بگیریم اکای بابا جون رقم شب بگیریم در خودش راضی اکم اکای بابای من تشا باشم اتم شا اکای من اکای بابای من زبیره اکای من ای تیگر اکای بابا جون 6,700 داره اکای محمد جون 2 3 4 1 2 700 داره اکای کرول رقم 5 2 400 داره رقم 1 20 2 11 3 21 4 12 6 فایده نکرد 5 11 6 10 7
10 برادرها رقم 3 با 21 با فکرم دیگه 21 نداریم 3 با 21 گوش چوکه محمد جان قرار برد افیر تپش کن اکه محمد جان هاش چوکه رکه کرال جان افیر تپش که شری نه افیرت گرین خفا گرین خفا یکم من صفیه شده چه؟ برم تا شده چه پیش؟ برادر پفتور کرال برد افیر تپش کن تو شده چه دیگه فاهم؟ خواهی که همشا خواهی شده چه دیگه خواهی که بولش شده چه دیگه اکه محمد جان پفتوری شدی چند؟ اینجا صفیه ده تپدارکه گرفتن کی؟ زا کلا پرده او تیسا بگی پافتور کرانی مگه او میگم نه پرتم نگه در خورم خواه تابده برادر و پفتور باشه اکه محمد جان پفتور اکه محمد جان زدیم نه محمد جان پفتور نره شاگرد فقط همی بگه حقش فوق نشد پفتور برادر می نویسیم باشه برادرها پلوتو نامه برو رو میریم دیگه نه کلکولاتر سوختم نگفت شاید خیلی شهرهای نرین آزی برو واردن بگریشتونه کدوم میزنه 1800 رنگی هر وقته آش شوه میخونم برادرای اپره بینیم شه دیگه من موبایل میبرم خیلی لاو دقیق نبوده لا موبایل رویم اپره تا تعریف کردم شهرهای نر اپره زدیم گرفتیم شه میدانی صفیه ما هم اینا میدرون کمی پاس یا پای صفیه پولا گرفت رفت کم دا پرتا کم کنی کدومه؟ دیمینیده باباشا پرتا 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونم اکای بابا جان رقم 6 7 800 داره اکای محمد جان رقم 2 3 4 1 3 300 داره اکای کرال رقم 5 200 داره های رقم 1 32 رقم 2 11 3 11 4 13 آره 5 10 6 31 7 11 31 هم گرینی بود 32 بهت بود همین 4 با 3 دهی مایده اکی زچه ترینکه و شوه که محمد جان شهرهای نرمه نویسه من بازی نوبتی بس 4 با 3 ده زد یک پرتوف چه؟ پفتور اکای بابا جون پفتور اکای کرال انم خیپش که اکای فکر مرم تاکه جونی من 6 7 200 دوره 1 2 3 4 1 2 3 4 اکای محمد جونه
یک دو سه چهار اکه محمد جان اکه جان میره برادرها شش اکه بابا جان میخونم اکه بابا جان شش هفت صد داره اکه محمد جان رقم یک دو سه چهار سه اونه صد داره اکه کران رقم 5 کتی خدت 1800 داره ای دست من بدارم خوشش کن چانس نه کان 300 اکه من کان 300 رفته سکه خوش جان بیاستش اپای صفحه پلود رفته ده تقسیمش میکنه شعرهای نر میگیریم شه یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو چهار پنج شش هفت یک دو چهار پنج شش هفت وظیفه میریم برادرها خوندگیم رقم 1 تا 4 اکه محمد جانه رقم 1 20 2 22 3 10 4 22 5 20 6 22 7 20 برادران 3 تا 22 داریم رقم 4 2 4 6 گفتم 20,000 رو بگیرید برادران 900 روبلی وره رقم 2 4 6 22 22 هم اکه کرال جان نوسته میتونی آخی یکم کس ورمید روی برادرای ما چی؟ ترینای وره سه تا 900 این بازی اول که 800 نیسته بازی اول 800 نیسته بازی اول 3 تا بیاید 4 تا بیاید 900 میشه خیلی تقسیم زر ندارم 900 وره رقم 2 4 6 بدن نلیسه که بسید روزی هسته همی خودش باز داره اکه کرال وره نمیدره اکه کرال جان مرام شما با مرامد کجا بگی چند بگیرم اکه کرال چند بگیرم 900 ورای بازی اگر خودت بدروی 2400 ویگریش میشه چند بگیرم اکه رقم 5 5 بگیشه 5 اونجا 1800 دارم مینوسش که کن چی را؟ minus 6 دادم 900 1800 مینوس 900 900 میمونه 1900 علگگیس اکه علگگیس اکه ورای 900 روبلی مدروی اکه علگگیس ورای 900 روبلی مدروی هفت چون خودش ورای 2 4 دار ورای 2 4 دار ورای که محمد جون چخه و 7 4 متره برادرها میریم اگه به همینوش کردیم خواهش من نیستن 2 4 5 6 2 4 5 6 2 4 5 6 میخونم برادرها اکه محمد جان 2 4 2 4 دوره اکه بابا جان رقم 6 دوره اکه کرال جان 5 اول رد رو ورده 1800 داشتیم مینوس 900 کردیم 900 ادمان کدام میزنه 1400 آش جان شوه رقم 2 آش شوه 20 رقم 4 نرد بینم 20
5 داره 20 6 21 آشا وکای بابا جو 10400 روبل همش 20 اومده کم همش 20 آشا 10400 خوشکی ناسته بابا جو بابا جون خودش 100 روبل داره 10400 2600 میشه شده چرا پیش؟ شما را یاد دست نه شده شده ای پایون نویسه ای پایون نویسه بابا جان ها آوردگه شوگه پنج پفتار خدا میشه کی؟ کارو آه نیمه نویسه خب رقم 5 پفتور اکای بابا جان چند رقمش؟ 5 و 6 7 رقم 1 2 3 4 برادران می نویسیم 1 2 3 4 اکای محمد جان پفت محمد جان 2 3 4 2 3 و 4 رقم 1 برادران رقم 1 رسکی می نویسیم یا رقم دیگه فیروز رجب و سه اکای فیروز جان رقم 1 مونده اکای جان 1 اکای فیروز خب میریم برادران کلان نویس پر شد هی پشتی مده شینو که اونجا دیگه شین اینجا سویگی دعوت میسه بیا تیخش می نویسم مزه کدام میگیره خب اکای کی پل پرتو اکای فیروز جان ما در پل پرتو اکای جان با کی یک اکای فیروز ما در پل پرتو تمام کارتر ما کشیدن میگیرم برادر تو چکی اکای فیروز شاه آمدن خب یه آلدرش میکنم کلان ویس پرشید اگه برادر دو تقسیم 1 2 3 4 5 6 7 آمد چی که شما نباشم شمال باری خانش اون اصلا یا باید چیزه؟ همون تفاوت چای بنده کن آمد نه فیروز جان یا سر سامش بگیم آمد فیروز 300 هم فیروز دین آباز دو شده اکه بابا جون رقم 6 7 2 600 داره اکه کرال 5 600 داره اکه محمد 2 3 4 3000 داره اکه فیروز یک نوره خب میرم برادر رقم 1 20 تا رقم 2 21 تا رقم 3 21 تا رقم 4 30 تا 5 33 تا 6 20 7 21 5 با 33 5 و 33 33 اکای کارول اوشه چا اکای جون خب برادر رو می نویسیم پفتور است که پفتور هم جمعونیم یک اکای فیروز پفتور اکای کارول بابا جان پفتور هم پفتور شطور هم برون خب ها پفتور در میریم شادیچه مونده شد چی شادیچه که سری وظیفه دا بود چکه وظیفهش نویس های سرش های کنکت را سخت شده اگه ایره است نویستن حضرت معروش میره کنکت داری اونا میکنی را فیروز دو تقسیم میریم برادران 1 2 3 4 5 6 7 خب اکای بابا جون 1400 داره اکای کرال 200 داره اکای محمد جون
200 دوره اکای فیروز جان 300 دوره. خب رقم 1 10 تا میگه. رقم 2 10 تا. رقم 3 10 تا. رقم 4 21 تا. 5 21 تا. 6 22 تا. 7 11 تا. 6 و 22. اکای بابا جان بوده اوش چاکای جان پفتو رو می نویسیم. ها؟ چون کنی؟ خب پفتور اکای محمد، پفتور اکای کرول، پفتور اکای بابا جان، رقم 1 اکای فیروز پفتوری. رقم 1 اکای فیروز پفتوری. پفتور. به تقسیم میریم. اکای بابا جان 200 دوره اکای کرال 1800 دوره اکای محمد جان 200 دوره اکای فیروز 00. رقم 1 2 توز میگه. رقم 2 12 3 11 4 10 5 21 6 10 تا. رقم 7 10 تا. خب اخیر اپارات کار شکر 1 به 22 اکای فیروز باشد شود. اپارات کار شکر. پفتورو برادرها پفتورو رست که می نویسیم. 3 و 4 رقم 2 در کوچه موندگی درم یا نفر می نویسیم برادرها. 3 و 4 خالی میگم محمد. خب پفتورو کرول بابا جان پفتورای اکای فیروز پفتوری. 2 3 4 کی باشه 1 وقتی اکای فیروز پفتورای بود. خب 2 تقسیم میریم. ما شدی شد. اکای بابا جان 2600 دوره اکای کرال جان 1.5 دوره اکای محمد جان 300 دوره اکای فیروز جان 1.5 دوره. خب رقم 1 20 تا. رقم 2 21 تا. 3 21 تا. 4 11 تا. 5 10 تا. 6 12 تا. رقم 7 11 تا. برادر اپارات با کار شکر. رقم 2 3 21 با 21 وره 900 روبلی می نویسیم برادرای جون. نه 100 روبلی وره. خب 1 اکای فیروز. رقم 4 5 6 7 900 روبلی وره برادرها. 4 5 6 7 7 اکای بابا جون. رقم 4 5 6 900 وره برادران 900 وره. رقم 4 5 6 5 اکای کرول. رقم 4 6 2 رقم دیگه برادرها. 2 رقم دیگه 20 نفرم لایکار یا بر پا براتسکی 5 اکای فیروز. 5 اگیری فکای فیروز جان. رقم 4 6 موندگی اکای جون. خب خوشحال باشی. 7 گرفته اکای بابا جون. 4 اکای فیروز. یا رقم 6 دکه خوشمند. یا رقم 6 دکه فیروز ما شانس 300 روبل مونده پرتو اکای فیروز جون. یا رقم 6 رقم 6 دسته اون نفر خوشمند برادرو.
رقم 6 در خواهشمندان برادرها یک رقم. رقم 6 هیچ نگیفته. خب برادرها رقم 6 محکم میکنیم. کارتر اولش کم میگیم کدام نویس در مشروطه جای خویل دیگه است پاپوتی وارش میکنیم. رقم 6 در خواهشمندان می نویسیم برادرها. رقم 6 پوشیده اون تورشه کدام نویس پاپوتی میگیریمش. رقم 6 خالیه. خب گپی بازی برادرها بازی خرید نشود. 17 نفره رقم 6 مونده. بله یا رقم 6 مونده. رقم 6 می نویسیم برادرها. خواهشمندان حرکت چه میکنیم. خب کارتر همه برم 2 تقسیم. رقم 6 در خواهشمند نیست برادرها. رقم 6 در خب نباشه سرش میکنیم. 1 2 3 4 5 7 شده چه خون اکه با بجور 7 ور ادروال یکم صدوره اکه کرار 5 ادروال 6 صدوره اکه مامجان 2 سلور ادب 3 صدوره اکه فیروز 1 4 ادروال 9 برادرها کدام میزنه 4.5 هزار آش شوه. ای رقم 1 اکه فیروز. رقم 1 نرد بینم 31 تا اپرات کوشکا چی بود. رقم 2 21 تا. رقم 3 20 تا. رقم 4 21 تا. رقم 5 22 تا. رقم 7 20 تا. 1 به 31 اکای فیروزه آش چاکای جان 4.5 هزار. خب رقم محکم 10 بزنید. خب برادران می نویسیم ای بازی نو رقم را. ای بازی 300. خب 5 6 7 پفتور. یک دو سه چهار 2 3 4 هسته ورده بود اکای فیروزون. یک رقم 1 نمونه میگیریم بود اکای جون. همه رقماش میشود. کی مودا پول پارتا بود؟ کی؟ کی محمد جون؟ اکای محمد جون بود پول پارتو 600 پارتو نمیشه اکای جون در رقم بازی کنیم. 600 روی میکنم. روی که اکای جون خب کارتر که جان میگیرم. خب چکس بیاش تو بید خیلی بازی زرش کنه شما دارو گپی بازیه. کی؟ تاکی زیاد سکت نمیرم. شدی چه؟ با هم دونم یا؟ اومد چکش خانش خانش نه پرتویا نه خانم برادران بود خط گوش کنه اکای بوجان 6 7,100 داره اکای کرام اکای 500 داره اکای محمدجان 2 3 4 600 اکای فیروز 4 900 یک خالی ما کی را تو یک خالی یک خالی 400 داره اکای 400 400 بله. خب میریم بله چند سه 300 رو بلکای 1 20 تا ششک فایده نکرد که رقم 2 11 تا 3 21 تا 4 11 تا 5 20 تا
6 30 تا 7 31 تا رقمی بایی آمدن آشو چوکای بابا جون خب ای بازی اینا برادران رقم ای بازی اینا می نویسیم خب اکای فاروق 300 رو بود نرخ یک رقم های پریز 1800 اکای جون خب خوشم باشیم مرحمت اکا اکای فیروز 160 6 7 هست خب پفتور رو برادران پفتور رو می نویسیم 2 3 4 5 اکای محمد جان خود تو منفر تو 600 رقم 2 3 4 5 اکای کرول پسی اکای محمد پسی نویسیر است که برادر رقم را اکای فیروز پنجم گیر میگن رقم 2 3 4 2 3 4 برادران می نویسیم دو چهار خب اکای جون پفتور را بر وقتر نمی نویسی پول تمام شد چی حاضر راهی میکنم با 600 نام پس خب پس باشی اکای جون راهی نکرد توگری های اکای کی اکای فیروز جون رقمی 5 پفتور کنگی رقمی 3 را گیرم ده اکای جون بنویس 3 یک 3 میشه خدمت اکای نی آلگا چیه نی پول پارتو بشه پول پارتو اکای کی محمد جان 600 دو تا پاکم نکرد سه چیه دو تا حرکت کردم مثلا پدرکه یک تا اکای جون دو تا حرکت کردم پول پاتم همون دو تا پولش نه پارتو اکای جون توگریه کی فیروز اکای فیروز سه یه با پولی هم باید پافی تو این دنیا آه کسیم 400 مشکل دی باتی تو پاکت چی کرو 5 اکای کرو 5 اکای کی بود اکای کرو 5 اشتگی محمد اکای کرول رقم 5 گرفتگیم نفیر تا پیش که اکای جون اکای نه کی بود راره رقم 2 4 اکای آلگی اکای خیلی نموشه اکای لاره اکای هم خیلی باید رقم 2 4 پول پارتو اکای جون خب بازی زرشکن نشه برادر بازی زرشکن نشه گپ گپ بازی های همه چک یک من دیگه جمع نکنیم ماکسیموم چکش نامد رقمش پاس بکنیم گپ زنگ رو نیم اکای علاقه باز میبینیم اکا سوم داشته باشی با جان و دی که علاقه سوم داشته باشی با جان و دیگه اطراف همه بینیم چند رقمش 2 4 داشته اکا 1200 داشته بینیم چه فوشه کم یدیم خیلی اکا علاقه گیز داشته 2 14 1200 600 9 6 7 2 300 1 3 میخوانم برادر اکا فیروز رقم 1 3 3 600 داره اکا بلبو رقم 6 7 2 300 داره اکا کرا 5 ناله اکا علاقه گیز 2 4 600 داره قبول قبول کی باشه قبول برادران
برادر اپرادی هم میشه. دو تقسیم پپلان شیروینا کدوم میزنه 1800 باش شوه ها چی کشی؟ داشتن داشتن؟ در کارتون آورده شدی چه؟ یا اینجا نیست سبایی کار بجو ای بایو برادر خوندگیم رقم 1 ای ناره سیمش تکچه یکیه 3000 آشید شما دهشه دیدم برادر شدی چه وقت میکشه دستش پر برکت های رقم 2 10 درش سه. برم بوشو بیام نکنی میشه 11 4 20 5 20 6 حالا بیام یاد ترین کنم مثلا چه نه 20 7 22 رقم 1 کدام هست باشه شما یکم فیروز ها که فیروز دیدی شدی چه کشه 3 توز میبره پس یا نکن نویسیسیس رقم 1 با 3 توز اکای فیروز باشو چاکای جون خب ای بوزی ناو پس اکای کارو پول داره خب 1 6 میگه اکای فیروز 1 6 6 6 نکن رقم 2 4 6 7 فاکتور اکای بابا جون من پس بدتر میدم تمام اکای بابا جان خواهش مندم باشه برادران بنویسین 2 4 5 6 7 2 4 5 6 7 برادران بنویسین باش مردم بنویسین 13 نفریم خواهش مندم بنویسین نباشه بازی را جمع بس میکنیم خب با 2 ساعت پس فیلم میشه برادران اکر جون خود 2 3 داری واتساپ در مراجعت کاکا پول پاکستان شما رقم 2 4 5 6 اینی کی پول داره رقم 2 4 که بزرگ خواهش مندم باشه برادران بنویسین خب کی پول داره فر جمع بس برادران اکای فیروز 5 400 داری اوپشی اکای بابا جون 2 300 داری اکای علاگگیس 600 داری برادران همه کسا بخی در پناه الله باشه 2 ساعت پس فیلم میکنیم همه تا سیلکا میپارتیم افیر در اجرا داره برادرایی که پول دارن واتساپ در مراجعت کنن برس کی چند از داره